بعضی وقتا زندگی به آدم‌ها بارها و بارها نشون میده که توی رابطه درستی نیستن و در اولین فرصتی که پیدا کردن باید از اون رابطه خارج شن. اتفاقاً فرصتش هم خیلی پیش میاد، اما متاسفانه بعضی‌ها تصمیم میگیرن به این فرصت‌ها اهمیت ندن، توی اون رابطه بمونن و انقدر همه چیز رو ادامه بدن که اون اتفاقات دارکی که نباید بیفته میفته. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی رو براتون تعریف میکنم. هر قسمت میریم سراغ یک پرونده واقعی جنایی، بازش میکنیم و به تمام جزئیاتش با هم دیگه میپردازیم. پس اگر این محتوا رو دوست دارید میتونید همین الان کانال رو سابسکرایب کنید. قبل از شروع پرونده امروز یک نکته بزرگی باید راجبش بهتون بگم. پرونده امروز جزو پرونده هایی بود که بسیار براش حواشی پیش اومده. فکر میکنم اصلی ترین دلیلش یه سری از باورهای سیاسیه که بعضی از شخصیت های این داستان داشتن، حالا بهش خواهیم رسید. و خیلی عجیبه، بعضی ها با شخص قاتل موافق بودن، بعضی ها با شخص مقتول موافق بودن، نظرها خیلی گوناگون بود، منابع خیلی گوناگون بود، یعنی هر منبعی از زاویه شخصی خودش به اخبار این کیس پرداخته و برای من خیلی سخت بود جمع آوری مطالبی که بی‌طرفانه باشه و من تمام تلاشم رو کردم موضوع رو، مطالب رو اونجوری جمع آوری کنم که واقعا فارغ از هر گونه قضاوتی بتونم فقط داستان رو به شما تحویل بدم و این خود شمایید که در نهایت در انتها با کامنتتون تصمیم گیرنده اید راجع به این پرونده. البته به این معنا نیست که پرونده حل نشده است، خیر، پرونده حل شده است. بریم به فلوریدا در آمریکا و مثل روال همیشگی برای اینکه بتونیم با شخصیت‌ها ارتباط عمیق‌تری برقرار کنیم و بیشتر در دل داستان غرق شیم، بریم تا براتون دونه دونه شخصیت‌ها رو بگم. اول می‌خوایم بریم با یک آقایی آشنا شیم به نام داگ بنفیلد. داگ یک آقای بسیار جذابه، آقایی دوست داشتنی برای اطرافیانش، پدری خوب توی خانواده و رفیقی وفادار برای دوستاش. داگ دوران کودکی معمولی داشت، مثل هزاران دانش آموز دیگه توی دوران مدرسه تمام درس‌هاش رو با موفقیت پشت سر میذاره و برای ادامه تحصیل میره دانشگاه. بعد از تکمیل کردن درسش ملحق میشه به آرمی، آموزش‌های زیادی میبینه و میشه خلبان ارتش. اتفاقاً توی آرمی هم خیلی موفق بود و با سرعت همه چیز رو یاد میگرفت. بعد از اینکه آموزش‌های لازم رو میبینه، 6 سال به عنوان خلبان توی آرمی خدمت میکنه و در نهایت سال 1999 بازنشست میشه. اما بعد از این بازنشستگی از آرمی بیکار نمیمونه. خب هنوز هم خیلی جوون بود. چندین شغل مختلف رو پیش میگیره، از جمله مشاور امنیت و فناوری اطلاعات در دولت آمریکا. توی همین دوران بود که عشق زندگیش رو ملاقات میکنه. با خانومی آشنا میشه که هرگز تا قبل از این آشنایی چنین میزان علاقه‌ای رو به کسی توی خودش حس نکرده بود. نتیجه این آشنایی و علاقه شدید هم میشه ازدواج این دو نفر. اسم این خانم رنی کوسار بود. رنی قبلا ازدواج کرده بود و از ازدواج قبلیش 2 پسر داشت که بعد از آشنایی با داگ 2 بچه‌هاش هم میان تا باشون زندگی کنن. سال 2001 با هم دیگه صاحب یک دختری میشن به نام ایوا. هر چقدر ایوا بیشتر بزرگ میشد، شباهتش به رنی بیشتر میشد. هر دو بسیار زیبا و جذاب با موهای بلاند بودن. خانواده‌ای پرفکت که در کنار هم داشتن زندگیشون رو ادامه میدادن. یک نکته رو در رابطه با داگ و ازدواجش من بیان کنم. توی
بعضی از منابع اشاره کرده بودند که داگ قبل از رنی یک بار وقتی سنش خیلی کم بود یک ازدواج ناموفقی داشت. ازدواجش تایمش خیلی کوتاه بود. در برخی منابع اصلا به این موضوع اشاره نکرده بودند. من اطلاعات کامل و کافی از ازدواج اولش اگر که واقعا صحت داشته باشه و در حد یک شایعه نباشه نتونستم پیدا کنم، اما لازم دونستم برای شما این رو هم بیان کنم. مثل اینکه وقتی سنش خیلی کم بوده ازدواج میکنه، ازدواجش چند ماه بیشتر طول نمیکشه و در نهایت از هم جدا میشن. بیخیال زندگی مشترک میشه، میره مشغول تحصیل و بعدش هم آرمیو و بعد با رنی آشنا میشه. توی این بازه زمانی که هستیم داگ همچنان به صورت حرفه‌ای داره ورزش میکنه، تناسب اندام و حفظ قدرت فیزیکی از برنامه‌های جدا نشدنی زندگیشه، جوری که حتی داره به بقیه هم آموزش میده. همونطور که گفتیم همه چیز توی این خانواده عالی بود. زن و شوهری خوشحال، بچه‌های خوشحال، زندگی بی‌نظیر، تا اینکه ما یک مقدار زمان رو بزنیم جلو. ما یک جامپ بزرگ 15 ساله داشته باشیم. 15 سال پرونده رو زدیم جلو و رسیدیم به آگوست سال 2016. ماهی که 9 ماه قبلش رنی بر اثر حمله قلبی از دنیا رفته. رنی مرده، داگ و بچه‌هاش تنها شدن. این مرگ برای داگ خیلی ضربه بزرگی بود، خیلی سخت بود. چرا؟ سوای این که عشق زندگیش رو از دست داده بود. زمانی که رنی سکته میکنه داگ برای کار از شهر خارج شده بود و این خیلی اذیتش میکرد. ایوا اینجا 15 سالشه و اون بود که مادرش رو پیدا میکنه در حالی که با صورت روی تخت افتاده و نفس نمیکشه. برای ایوا همین اتفاق واقعا سخت بود، اینکه مادرش رو توی اون شرایط پیدا کرد، چنین صحنه‌ای رو تو سن 15 سالگی دید. من یک مطلب روانشناسی در رابطه با این پرونده میخوندم که میگفت دیدن صحنه مرگ و یا پیدا کردن جسد میتونه اثر بسیار عمیقی روی برخی از آدم‌ها بذاره، اثراتی که حتی گاهی تا آخر عمر همراهیشون میکنه. اما خب نکته مثبت اینجا این بود که ایوا هم با مادرش خیلی ارتباط صمیمی خوبی داشت، هم با پدرش. پس الان در نبود مادرش میتونست با کمک داگ این غم رو کمی پشت سر بذاره. اتفاقا همین هم میشه با گذر روزهای بیشتر ایوا و داگ ارتباط قوی تری بینشون به عنوان پدر و دختر رقم میخوره و حالا الان داگ تبدیل شده به یک سینگل دد. اما خیلی دنبال این نبود که پارتنری برای خودش پیدا کنه. داگ بیشتر وقتش یا با بچه‌هاش پر میشد یا با کارش. این رو هم بگم توی این خط زمانی داگ برای یه سری از شرکت‌های وابسته به دولت کار میکرد. توی بخش فیزیک کوانتوم بود و به خاطر این شغلش مجبور میشد سفر زیاد بره. خیلی زیاد مأموریت میفرستادنش. ایوا یکم نگران این بود که نکنه بعد از مدتی داگ با یه زن جدیدی آشنا شه و به عنوان نامادری وارد زندگیشون بشه و اون صمیمیت و عشق پدرش رو از دست بده. میدونید نگرانی که ممکنه برای خیلی از نوجوانها توی چنین شرایطی بیاد سراغشون و به نظر من کاملا طبیعیه. اما داگ بهش میگه عزیزم اصلا نگران نباش، عشق زندگی من مادرت بود و من هرگز نمیتونم اونجوری عاشق زن دیگه‌ای بشم. برنامه‌اش رو هم ندارم که برم دنبال یه همسر و پارتنر جدیدی توی زندگیم بگردم. اما فقط چند ماه از این حرف میگذره که داگ دمه ساحل توی یک مهمونی با یک زنی به نام اشلی بایرز آشنا میشه و توی همون برخورد اول خیلی به دل هم میشینن و بسیار از هم خوششون میاد. توی اون ملاقات اولی که اشلی و داگ با هم انجام دادن، اشلی نمیدونست که داگ تازه چند ماه همسرش رو از دست داده یا دقیقاً جزئیات شغلش چی است. دلیل اصلش هم این بود که خب خود داگ این اطلاعات رو توی همون قرار اول در اختیار اشلی نذاشته بود. تنها چیزی که اشلی میدونست این بودش که داگ بسیار آدم مهربونیه، بسیار خوش چهره است، بسیار جذابه. داگ لابلای موهاش یه سری موهای جوگندمی داشت که این برای اشلی خیلی سکسی بود، خیلی هات و جذاب بود. این وایب رو به اشلی میداد که خیلی آدم با کلاس و لاکچریه. و هر چقدر هم که توی ساعتهای بیشتر از شغلش
بیشتر تعریف میکرد برای اشلی میفهمید که چقدر این آدم حرفه‌ایه توی شغلش. این رو هم باید بگم خود اشلی هم بسیار زن جذابی بود و داگ هم خیلی از اشلی خوشش اومده بود. زنی بود 24 ساله، جوان بود، پر از انرژی بود، چشماش آبی بود با موهای قهوه‌ای. اندام اشلی بسیار زیبا بود، بسیار فیت بود، خیلی خوش‌پوش و خوش لباس بود، جذاب حرف میزد، خوش صحبت و خوش بیان بود و جمع‌بندی تمام این خصوصیات رفتاری و ظاهری که راجع به اشلی گفتیم باعث میشه که داگ هم بسیار جذبش بشه. اشلی توی تگزاس به دنیا اومده بود، اما وقتی سنش کم بود با مادرش مهاجرت میکنن به ایالتی دیگه. از زمان کودکی عاشق باله بود و هنر باله رو هم ادامه میده تا زمانی که نوجوان بود. این ادامه دادن باله بسیار حرفه‌ای بود. هر روز میرفت تمرین، ماهی چند بار اجرا داشت و باله بخش مهمی بود توی زندگیش. حتی مدتی با کمپانی‌های معروف قرارداد می‌بنده برای اجرا و همیشه هم اجراهای واقعاً جذابی داشت. اما یکم که سنش میاد بالاتر، متاسفانه باله رفته رفته کم رنگ میشه توی زندگیش. مثل خیلی از آدم‌هایی که تا یه دوره‌ای توی زندگیشون یک هنری، یک ورزشی بسیار پررنگه و یا یهو علاقه‌شون رو از دست میدن یا اونقدر خوش شانس نیستن که بتونن قراردادها رو نگه دارن و به مرور حرفشون کم رنگ‌تر میشه. این اتفاق هم برای اشلی افتاده بود و به جایی رسیده بود که دیگه باله رو گذاشته بود کنار. اشلی دوره‌ای میبینه که کمپانی‌ها دارن کم کم قراردادها رو دیگه تمدید نمی‌کنن، باهاش میرن دنبال نیروی جوان‌تر. از اون طرف یه چیزی مثل باله مخاطب‌های خاص خودش رو داره، پس یعنی بازار کارش هم خیلی سخته. اشلی بسیار زیبا بود، عالی میرقصید، اما مشکل اصلی که کمپانی‌ها دوست نداشتن باهاش خیلی قراردادها رو ادامه بدن قدش بود. به خاطر قد بلندش تبدیل میشد به انتخاب آخر کمپانی‌ها. قدش تقریباً 1.75 بود و کمپانی‌ها ترجیح میدادن رقصنده‌های مردشون قد بلند باشن، نه رقصنده‌های زنشون. دور بر سال 2015-2016 اشلی تصمیم میگیره برای همیشه باله رو بذاره کنار و بره دنبال شغل مدلینگ به صورت حرفه‌ای. میگه خیلی خوب، حالا که قد من برای رقص باله زیادی بلنده، اما این قد برای مدل بودن خیلی هم خوبه. پس من چانسم توی این صنعت باید بیشتر باشه، چرا که نه، برم امتحان کنم. این جای پرونده اشلی هنوز داره با مادرش زندگی میکنه و میفهمه که فلوریدا جای خیلی مناسبیه برای اینکه حرفه مدلینگش رو بتونه موفق جلو ببره. همین که آژانس‌های مدلینگ قوی اونجا هستن، همین که خودش عاشق دریا و ساحل بود، پس تصمیم میگیره به فلوریدا نقل مکان کنه. یه چیز دیگه هم که جالبه راجع به اشلی بدونید این بود که اون عاشق سیاست بود و از 21 سالگی در تلاش بود که بتونه یه جوری از یه طریقی وارد سیاست بشه. یه عکس هم داره کنار ترامپ وایساده، براتون میذارم. من اینجا خیلی به قیافه ترامپ خندیدم. anyway، حتی برای مدتی میتونه بخشی از تیم ترامپ باشه، برای انجام کارهای اداری و مقام بالایی هم داشت بین بقیه. یک سمت مدیریتی برای یک بخشی رو بهش میدن. بخش سیاسی زندگی اشلی خیلی جالب بود و البته بسیار مفصل، اما من تصمیم گرفتم خیلی وارد اون بعد از پرونده نشیم، چون میشه بعد سیاسی و ما توی این چنل بیشتر قراره ابعاد جنایی روانشناختی رو با هم بررسی کنیم. پس مجدد برگردیم به رابطه‌ای که اشلی و داگ الان با هم شروع کردن. یادمون نره که اختلاف سنی اشلی و داگ خیلی زیاده، یعنی داگ 30 سال از اشلی بزرگتره. اشلی اینجا 24 سالشه، داگ 54 سال. اما انقدر شیفته هم شده بودن که این اختلاف سنی واقعا براشون مهم نبود. داگ مدام به اشلی ابراز علاقه میکرد و بهش میگفت از نظر من تو زیباترین زن توی دنیایی. هر چقدر که بیشتر اشلی رو ملاقات میکرد، ابعاد جالب و هیجان انگیزتر جدیدی رو توی اشلی متوجه میشد. میفهمید که اشلی چقدر سخنران عالیه، چقدر خوش برخورده، چقدر خوشپوش و خوش سلیقه است. یه حالتی بود که ابعاد جدیدی از زندگی رو داشت به داگ نشون میداد. یک رنگ و بوی تازه‌ای به زندگی داگ بخشیده بود. تکست هایی هم که اشلی برای داگ میفرستاد پر از خوشحالی و ابراز علاقه بود. مثلا مدام بهش میگفت من خیلی خوشبختم که تو رو ملاقات کردم و پای تو توی زندگی من باز شده.
گفتیم داگ به خاطر شغلش مجبور بود سفر زیاد بره دیگه. اتفاقا همون روزهای اول آشناییشون هم نوبت یکی از مأموریت‌های کاری داگ بود. اما این سفر قرار نبود جلوی در ارتباط بودنش رو با اشلی بگیره. مدام بهش تکست میفرستاد و خلاصه و رک بخوام بگم یک سره در حال لاس زدن بودن با هم. الان 6 روزه که از آشناییشون گذشته و تمام تکساشون پر از دوست دارم، تو نیمه گم شده منی، تو برام با ارزش ترینی. داگ از مأموریت برمیگرده و فکر میکنید چه تصمیمی میگیرن؟ تصمیم میگیرن با هم ازدواج کنن. بله، بعد از 1 هفته آشنایی. واقعا برای من عجیبه چجوری گاهی آدم‌ها در عرض 1 ماه، 1 هفته یا حتی دیده شده گاهی 1 روزه تصمیم میگیرن که به صورت رسمی زندگیشون رو با یه نفر ادامه بدن. حالا دلیل این ازدواج سری و سیلشون چی بود؟ داگ بسیار آدم مذهبی بود. خیلی باورهای مذهبی داشت. در حدی که میگفت من خارج از قالب ازدواج با کسی سکس نمی کنم و خب از طرفی هم خیلی ترن آنش میکرد. اشلی خیلی حس اروتیک نسبت بهش داشت، خیلی دوستش داشت و تشنه این بود که هر چه زودتر اولین رابطه جنسیشون رو با هم برقرار کنن. ولی خب ازدواج هم نکرده بودن. پس این میشه که میگه بیا با هم ازدواج کنیم تا بتونیم اولین رابطه جنسیمون رو هم داشته باشیم. من امکان نداره خارج از چارچوب ازدواج با کسی وارد رابطه جنسی شم. که خب فکر کنم من الان خودم جواب خودم رو دادم. چند ثانیه پیش پرسیدم چجوری بعضیا اینقدر سریع با هم ازدواج میکنن؟ به خاطر پایین تنه. ازدواجشون هم اونجوری نبود که با هم قرار ازدواج بذارن، حلقه بخرن، نامزد کنن، یه تاریخ خاصی معین کنن برای مراسم ازدواج، برن لباس بخرن، کیک سفارش بدن، عکاس بوک کنن، سالن اجاره کنن، لیست مهمون آماده کنن. نه، خودشون دوتا میرن توی کلیسا و با هم ازدواج میکنن بدون هیچ تشریفات و یا مهمونی. باز اینجا من توی منابع 2 روایت متفاوت خوندم. بعضی ها گفته بودن هیچ شاهدی وجود نداشت جز همون کشیشی که داشت مراسم رو واسهشون اجرا می‌کرد که اون کشیش از دوستهای صمیمی داگ هم بود. در منابع دیگه گفته بودن که به جز خودشون دوتا و کشیش دوست صمیمی داگ هم میاد ملحق میشه به عنوان شاهد. یعنی کل عروسیشون حالا یا 3 نفره بوده یا 4 نفره همین. که خب البته این نوع سبک ازدواج توی آمریکا و اروپا خیلی چیز عجیبی نیست. خیلی از زوجها تصمیم میگیرن بدون تشریفات خیلی آنچنانی، به جای اینکه بخوان هزاران هزار دلار یا میلیون دلار حتی هزینه کنن برای عروسی و ازدواجشون، خودشون دوتا برن مراسمشون رو ثبت کنن و اون روز رو بگردن، برن این ور اون ور، اون هزینه رو بزنن به زندگیشون یا اصلا برن هانیمون. چیز خیلی عادیه. اما این سرعت ازدواج که بعد از 1 هفته با هم ازدواج کردن، واقعیت این هنوز این موضوع تو اروپا و آمریکا هم لاکه و نه چیز عادی نیست. خیلی اطرافیان وقتی میشنون آدم‌ها بعد 1 هفته 10 روز سری با هم ازدواج کردن، یه حالت رد فلگ واسهشون. اما راجع به ازدواج کردنشون فقط این سرعت ازدواج نبود که عجیب بود. یه چیز دیگه عجیب بود، اونم این که داگ به هیچ کدوم از اطرافیانش به جز همون دوستش که اومده بود و حالا یا شاهد بود یا کشیش بود، به هیچ کس دیگه‌ای حتی به اعضای خانواده‌اش نگفته بود که من دارم ازدواج میکنم. داگ یه جورایی خجالت میکشید که به همکارهاش، به خانواده‌اش، به بچه‌هاش، به دوستاش بگه من هنوز 1 سال نشده همسرم مرده و بدو رفتم دارم با یکی دیگه ازدواج میکنم، اونم بعد 1 هفته آشنایی. خب این یعنی به ایوای 15 سالم نگفته که من ازدواج کردم دیگه. ایوا فکر میکنه پدرش داگ هنوز روی اون حرفش هست که من هرگز تصمیم ندارم با کس دیگه ای وارد زندگی مشترک شم و لزومی نداره از چیزی بترسی. حالا رفته با یکی ازدواج کرده که فقط 8 سال از دختر خودش بزرگتره. اونم یواشکی. داگ باورش این بود که من توی روزهای بسیار تاریکی به سر می بردم بعد از مرگ همسرم و اشلی اومد و زندگیمو روشن کرد. اشلی هم دقیقاً همین باور رو داشت. میگفت من در حال غرق شدن بودم توی روزمرم و داگ منو نجات داد. اشلی قبلا 1 بار ازدواج کرده بود اما اصلا ازدواج موفقی نبود و جدا شده بود به سرعت. ولی به این باور رسیده بود که توی رابطه رفتن فقط و فقط درد سر به همراه داره. البته قبل از ازدواجش با داگ اینا رو برای داگ تعریف کرده بود. همینطور برای داگ میگه که
فقط ازدواج قبلیش نبوده که خیلی بهش ضربه زده، بلکه وقتی سنش خیلی کم بود پدرش اون و مادرش رو ترک میکنه و این باعث شده که همیشه ته ذهنش یک خاطره بدی از پدرش داشته باشه. پدری بی‌مسئولیت و ترسو که خانواده‌اش رو بیخبر ترک کرد و برای همیشه رفت. خب ما اینجا یک پرانتز باز کنیم و یک بحث کوتاه روانشناختی رو با هم داشته باشیم. ببینید هر دوی این آدم‌ها با اینکه بالغ هستن و تجربه کافی از زندگی مشترک با آدم‌ها رو دارن، اما به یک دلیلی که برای هر دوشون یکسانه به سرعت با هم ازدواج کردن. هر دوی این آدم‌ها از نظر روانی بسیار آسیب دیدن، حالا به خاطر یه سری اتفاقا، و فکر میکنن که ازدواج تنها راه نجاتشونه، درمان اون آسیب روانی است. داگ که خب به هر حال توی سر کار و محیط کارش فشار و استرس روش خیلی زیاده و همسرش رو تازه از دست داده. غم از دست دادن همسرش میتونه براش خیلی سخت باشه و اشلی هم خاطرات و تجربه های خیلی تلخ و بدی از پارتنر قبلیش، از پدرش و میشه گفت از مردهای داخل زندگیش داره. این دو نفر هیچ کدومشون نرفتن بابت تراماهایی که تو زندگیشون دارن، بابت ناراحتی ها و شاید دیپرشنی که درگیرش هستن، برن به تراپیست مراجعه کنن و سعی کنن این موضوع رو تو خودشون حل کنن. به جاش هم رو یهو ملاقات کردن، بهترین ورژن خودشون رو به طرف مقابل ارائه دادن. ببینید این خیلی کار راحتیه که شما توی 1-2 هفته اولی که با یکی آشنا میشید واقعا بهترین خودتون رو به طرف نشون بدید. هیچ کاری نداره و اکثرا هم آدم‌ها همین کارو میکنن. اکثرا توی هفته‌ها و روزهای اول آشنایی ما نمیایم یهو بگیم ببین من این باگ‌های رفتاری رو دارم، من این مشکلات رو تو زندگیم دارم. همیشه میایم بست آف بستمون رو به دیگران نشون میدیم. این کاری بود که این دو نفر هم کرده بودن. بهترین ورژن خودشون رو به طرف مقابلشون نشون داده بودن، بهترین ورژن طرف مقابل رو دیده بودن و اینطوری بودن که تو نیمه گم شده منی. اون رابطه‌ای که همیشه توی کتاب‌ها یا فیلم‌ها به ما نشون میدادن، یک رابطه خیلی لاو استوری، الان تو اونی برای من. ناجی زندگی منی و کاملا احساسی زندگی مشترکشون رو، رابطهشون رو شروع کردن و ما میدونیم در پرونده های جنایی وقتی یک رابطه اینجوری استارت بخوره احتمال زیاد آخر عاقبت خوبی هم نداره. ما نمیخوایم اختلاف سنی که این دو نفر با هم دارن رو جاج کنیم و این اختلاف سنی زیاد دلیل بر این نیست که روابط خیلی به مشکل میخوره. نه، هدف ما در این پرونده جاج کردن سن آدم ها نیست، اما دارم اینو بهتون میگم که دقت کنید اشتباهاتشون توی این رابطه از همین جاها داره شروع میشه. داگ میدونست که این ازدواج بدون اینکه حتی به دخترش، به خانواده‌اش خبر بده، برای دخترش ایوا میتونه خیلی مخرب باشه، خیلی آسیب زننده باشه، ولی باز اهمیت نمیده و کار خودش رو میکنه. برای چی این ازدواج رو قایم کرده بود؟ چون میدونست ایوا اگه بفهمه واقعا از نظر روانی آسیب میبینه و اتفاقا این موضوع هم پیش میاد. ایوا میفهمه. گفتیم ایوا میفهمه که پدرش با یک کس دیگه ای ازدواج کرده و من به جای اینکه این قسمت رو واسهتون تعریف کنم، خود ایوا یک ویدیویی توی تیک تاکش اگر اشتباه نکنم منتشر کرده بود. این ویدیو رو بریم با هم ببینیم، از زبون خود ایوا داستان رو بشنویم و باز برگردیم پیش من. Okay, listen up, guys. I know all you little sewer rats want a story time, so I'm gonna give it to you. I even pulled up my chair. And so, first of all, for this comment, short answer, yes. Long answer, no. Okay, so when I was 15, my mom died of an underlying heart condition. And then, so basically my dad was out of town, and then I came home from school and I found her. So that was the start of a lot of trauma. And then after that, my dad came home and he specifically told me, don't worry, Eva, I'm never going to get married again. Well, he didn't use those exact words, but that's how I remember it. And then after that, 9 months later, he married. He was like, it was a Friday after school and he married. It was a Friday after school and he was like, so I'm seeing this girl. And I was like,
okay. And then he picked her up from the airport the next day and I met her and he was like, she's super cool. She's a model and a ballerina. And I was like, okay, like cool. She's kind of hot, but I don't see the hype. She's 23, dude. Like, come on. But then I was like, all right, well, you're allowed to date. Like, you're a single man. I get it. And then the next day he was like, we need to have a family meeting. And I was like, no, because we're not a family. And the only thing that you would should have to tell me is if you propose. And as soon as those words came out of my mouth, he goes, we're married. And I was like, what? So I drove myself, even though I only had my permit. If you're a cop, please don't arrest me. This was years ago. I only had my permit and I drove myself to my best friend's house. And I was like, guys, my dad's actually married to this little skank. And they were like, what? And then I was like, yeah. And I have two older, like half brothers. They're on my mom's side though. And I told them and they're like, she's younger than us. And I was like, I know. And so then after that, I just kind of like tried to get used to her, but she was like totally not that nice. She was cool at first, but then she wasn't. And here's why. I only have 3 minutes. Anyways, here, this is like, there's gonna be a part 2, don't worry. But I was like, hold on. So then I tried to get used to her because I was like, okay, well, like this is reality. He's married. And so then at first she was nice, and then she kind of would like twist my words and make my dad get mad at me. Keep in mind, me and my dad were like very close. Like since my mom died, me and my dad were always close. I was always like me and my dad were just best friends. I was close to my mom too, but like me and my dad like had a different level kind of bond. And so when she did this, it really like affected me and my dad's friendship / father-daughter relationship. And that didn't cut it on my end. So I became a little bitch. بر اساس گفته‌های ایوا، اشلی شروع کرده دو به همزنی بین رابطه داگ و دخترش. خود اشلی هم الان موقعیت شغلیش خیلی عالی نیست و اون پوزیشنی که انتظارش رو داشت به دست بیاره بهش بعد انتخابات ندادن. انتخابات دیگه همیشه قبلش بعد وعید عالیه، اما بعدش داستان فرق میکنه و این اتفاق برای اشلی هم افتاده. کار مدلینگش هم خیلی عالی پیش نمیرفت. وضعیت اشلی از نظر روانی به هم ریخته بود، چون خب شغلی نداشت و خسته شده بود از اینکه برنامه‌ای برای زندگی و آیندهش نداره. اون از موضوع باله و اینم از وضعیت مدلینگ و شغل سیاسیش. یه چیز دیگه که با تمام وجود میخواست این بود که مادر شه. اما داگ چندین سال پیش وازکتومی انجام داده بود و خب این موضوع خیلی اشلی رو ناراحت کرده بود و باعث بگو مگوهای کوچیکی بینشون شده بود. یه چیزی که بعد ازدواج زیاد با هم راجبش حرف می زدن این بود که داگ برای اشلی یه کامپانی بزرگ باله تأسیس کنه، چون یکی از آرزوهای اشلی این بود که یه روز از خودش یه کامپانی بزرگ باله داشته باشه و اینجوری میتونه رویای باله رو دنبال کنه، اما به روشی متفاوت. میتونه به زنها و مردای جوان کمک کنه که به اهداف و رویاهاشون برسن، اما با یک تفاوت بزرگ نسبت به کامپانی‌های دیگه. چه تفاوتی؟ میخواست موقعیت کار کردن رو فقط برای افرادی در نظر نگیره که قد و وزن و استایل استاندارد بالا رو دارن. در عوض اگر شخصی از نظر ظاهری مشکلی داره که باعث میشه مثل گذشته خودش نتونه در آینده بالا رو ادامه بده، باز هم اشلی بهش فرصت بده و شغل در اختیارش بذاره. خب این یک ایده فوق‌العاده است. داگ هم اونقدری به گفته خودش پول داشت که بتونه برای این کامپانی سرمایه گذاری کنه. اما یه مقدار که بیشتر راجع به این پروژکت حرف میزنن میفهمن که اگر یه کامپانی عالی و پرفکت میخوان، بهتره که پول بیشتری سرمایه گذاری کنن که این به معنای نیاز به سرمایه گذاران بیشتره. اما از خودشون دوتا خیلی مطمئن بودن. داگ توی بیزنس بسیار باهوش و موفق بود. اشلی هم توی باله خیلی مهارت داشت و همه چیز رو میدونست. با هم دیگه میتونستن رویایی رو تبدیل بکنن به واقعیت که آیندهشون رو بهتر کنه. از طرفی هم مطمئن بودن این کامپانی عالی میره جلو، چون همونطوری که گفتیم دنیای باله سخته و باید از صدها فیلتر رد شین تا بتونین جایی مشغول به کار شین. حالا اینا میخواستن بگن به رقاصهای باله که مهم نیست وزنتون چیه، قدتون چیه، جنسیت یا گرایشتون چیه. اگر عاشق باله هستید و تا الان نتونستید کاری پیدا کنید، کامپانی ما درش به روی شما بازه. خب میشدن رقیب سرسخت کامپانی‌های دیگه.
این کامپانی رو ثبت میکنن و به گفته داگ بسیار هم موفق کارشون استارت میخوره. رقاص‌هایی از جاهای مختلف بهشون ملحق میشن، رقاص‌هایی که همیشه عاشق باله بودن اما به خاطر وزن، قد و یا حتی رنگ پوست هرگز فرصت این رو پیدا نکرده بودن که باله رو بتونن به صورت آینده‌ای مطمئن جلو ببرن. ارزش این کامپانی 2.5 میلیون دلار بود و بر اساس تحقیقاتشون به زودی هم میتونست هزینه‌های ساخت رو تأمین کنه. به رقاص‌ها بیمه‌های 8 ماهه میدادن و حتی به افرادی که از آلمان، آرژانتین و چند تا کشور دیگه میخواستن بیان ویزای آمریکایی میدادن تا ملحق شن به این کامپانی. در حالی که همه چیز راجع به این کامپانی باز هم به گفته داگ داره عالی پیش میره، اما توی خونه بین اشلی و داگ همه چیز خوب نیست. چرا؟ داگ خیلی دلش میخواست رابطه بین ایوا و اشلی با هم صمیمی شه و هر فرصتی که پیدا میکرد این دو نفر رو میخواست با هم صمیمی کنه. مثلا بهشون پول میداد امروز با هم برید فلان شاپینگ مال و خرید کنید، امروز با هم این کار رو کنید. یه وقتا تاپیک باله رو مینداخت وسط که مورد علاقه اشلی بود تا ایوا هم داخل شرکت کنه و اشلی خوشحال شه. یه وقتا تاپیک های مورد علاقه ایوا رو مینداخت وسط که اشلی شرکت کنه و ایوا خوشحال شه. ولی یه حقیقتی وجود داره. وقتی که شما 15 ساله باشی خیلی خیلی سخت کنار میای با همسر دوم پدرت، همسر دومی که خیلی یهویی وارد زندگیت شد، در حالی که شما هنوز شاک از دست دادن مادرت رو نتونستی بذاری کنار. فهمیدی بابات یواشکی رفته با یک زن دیگه ای ازدواج کرده، بعد از ازدواجش چند روز بعد اومده فقط بهت اطلاع داده و اون همسر دوم هم فقط چند سال با تو اختلاف سنی داره. یه جورایی مثل دختر بزرگ داگ بود اشلی، یه جورایی مثل خواهر بزرگ ایوا میشد. پس هر چقدر هم تلاش کنی نمیتونی بهش به چشم مادر نگاه کنی. زنی که تلاش داره تا ادای مادرت رو در بیاره در حالی که مادرت نیست. تو بهش این حق رو نمیدی که توی مسائل شخصی دخالت کنه. دلت نمیخواد خیلی وارد خانواده بشه و توی دلت همیشه اونو به چشم یک غریبه میبینی، نه یک مادر. همه ازت توقع دارن جوری رفتار کنی که انگار اوکی از اینجا به بعد این آدم مامانته و باید نرمال رفتار کنی، در حالی که نه، هیچ چیز نرمال نیست. اما خب متاسفانه داگ و اشلی این موضوع رو درک نمی‌کردن و داگ مدام گله می‌کرد که ای بابا رابطه اشلی و ایوا اونجوری که من انتظار داشتم صمیمی باشه پیش نمیره. من توقع داشتم این دو نفر خیلی بیشتر از اینا با هم جور بشن. اشلی مدام پیش داگ از ایوا گله میکرد. میگفت رفتار دخترت اصلاً با من مناسب نیست، جایی توی این زندگی برای من قائل نمیشه، احترامی برای من نمیذاره و حتی خیلی وقتا میگفت تو دخترت رو داری اولویت قرار میدی. من زنتم اما تمام نگرانی و تمرکزت روی دخترته. از اون طرف ایوا هم خیلی ناراحت بود از اینکه پدرش اون توجه لازم رو دیگه بهش نداره و فقط داره با اشلی وقت میگذرونه. باورش این بود که پدرش اجازه داد در عرض چند روز یه زن غریبه وارد زندگیشون بشه و همه چیز رو خراب کنه. از نظرش بعد از ورود اشلی به زندگیشون دیگه اون رابطه صمیمی پدر و دختری بینشون وجود نداشت و خیلی دلتنگ اون روزا شده بود. یه چیز به دوستان قدیمی میگم، این پرونده رفتار داگ داره شما رو یاد کدوم کیس میندازه؟ اگر گفتین یه راهنمایی میکنم. ما داریم یک مردی رو میبینیم که بین دو تا زنهای زندگیش مجدد داره رقابت به وجود میاره. حالا یا از قصد یا به خاطر علم و آگاهی کمش، به خاطر دانش کمش، ولی یک فضای رقابتی رو داره بین زنهایی که تو زندگیش هستن ایجاد میکنه که هر کدوم از این زنها برای به دست آوردن توجه داگ مجبور میشن با هم دیگه بجنگن، مجبور میشن پته همو بریزن روی آب. این به خاطر یه چیزه، اونم مدیریت غلط داگ. حالا بهتون میگم کدوم کیس 81. اگر خاطرتون باشه کیس 81 هم دقیقاً همین شرایط رو داشت. 2 تا زن به خاطر رفتار غلط و مدیریت ضعیف یک مرد زندگیشون خراب شده بود. الان هم ما اینجا داریم همین ضعیف مدیریت کردن و کمکاری رو از سمت داگ میبینیم. کمترین کاری که داگ میتونست انجام بده این بود که قبل از اینکه دستشو بگیره به چیزش بخواد بره ازدواج بکنه، یه کلام به ایوا بگه، احترام بذاره، ارزش قائل شه. درسته که فرزند توه، اما به این معنا نیست که تو هیچ ارزشی براش قائل نشی. ایوا تازه مادرش رو از دست داده، ایوا سنش کمه. حالا باز اون 2 تا بچه دیگه داگ، 2 تا پسراش سنشون بیشتر بود.
به هر حال رفته بودن سراغ زندگی شخصی خودشون، اما ایوا کسی بود که هنوز سنش کم بود، توی اون خونه داشت با تو و همسرت مدام زندگی میکرد. کمترین کار این بود که قبل از تصمیم به این ازدواج بگی بابا من با یکی آشنا شدم، 2 روز دیگه میخوام برم باهاش ازدواج کنم. میدونید چی میخوام بگم؟ میتونست با سیاست رابطه بین ایوا و اشلی رو شروع کنه. میتونست با سیاست اینا رو ببره جلو. یک سیاست خوب، یک فرهنگی هست که به ما میگه سیاست داشتن خیلی بده، اما من مخالفم. به نظرم گاهی سیاست داشتن بسیار خوبه، سیاستی که روابط رو به هم جوش بده. داگ میتونست این کارو کنه، در صورتی که نکرد و از همون ابتدا باعث شد رابطه ایوا و اشلی خیلی جنگی استارت بخوره. قبل از ازدواج بره به ایوا بگه که ببین من با یه آدمی آشنا شدم، من خیلی این خانم رو دوست دارم و آمادش کنه. از اون طرف هم به اشلی بگه که ببین درسته که من یک دختری دارم، اما تو همسر منی، اون دختر منه. میدونید این جایگاه اینا رو مشخص کنه، چون هیچ کدوم از این 2 نفر نمیتونن جای اون یکی رو پر کنن. فرزند آدمه، پارتنر آدمم پارتنر آدمه. علاقه‌ای که شما به این 2 نفر دارید کاملا علایق نوعش متفاوته، جایگاهی که دارن کاملا متفاوته و بحث برتری و بدتری نیستش، بحث تفاوته. اما خب داگ هیچ کدوم از این کارا رو نکرده بود و در عوض ناراحتم بود که ای بابا چرا ایوا اشلی رو به عنوان مادرش قبول نمیکنه. خب معلومه که نمیکنه مرد، چون مادرش نیست. anyway مدت زیادی نیست که از ازدواجشون گذشته، یعنی الان ما 1 ماه داریم راجع به 1 ماه صحبت میکنیم و اشلی اون احساس عشق آتشین و امنیت رو دیگه توی رابطه با داگ حس نمیکنه. به یکی از دوستای داگ زنگ میزنه و مشکلاتی که داشتن رو باهاش در میون میذاره. میگه احساس میکنم اگر داگ جلوی رفتار غلط ایوا رو نگیره، وضعیت بینمون روز به روز بدتر میشه. اسم این دوست داگ تریپ بود. تریپ میگه به نظر من تو داری اووراکت میکنی و اینجوری هم که تو میگی نیست. اشلی میگه یعنی چی؟ اگه از الان لیمیت ها رو به ایوا یاد ندیم پس کی میخواد یاد بگیره؟ میبینید دقیقا مثل یک مادری که ولی تو مادر نیستی. تو چه میدونی لیمیت ایوا چیه؟ تو 1 ماه تازه با ایوا آشنا شدی. در انتها هم میگه من تنها چیزی که دلم میخواد اینه که داگ بین من و ایوا منو انتخاب کنه. این اون جنگ روانیه که من ازش صحبت میکنم، جنگی که بین این 2 نفر پیش اومده به خاطر مدیریت ضعیف داگ. این 2 تا زن اشلی و ایوا حالتی شدن که انگار داگ یک جایزه بزرگه و باید این جایزه رو به دست بیارن، در حالی که نه، شما هر کدوم یه جایگاه خاصی توی زندگی داگ دارید. از این بحث گذشته رفتار اشلی هم خیلی رد فلگ بود. اول از همه این که این خیلی مسخره است تو از پارتنرت توقع داشته باشی بین تو و فرزندش 1 نفر رو انتخاب کنه، اونم تو رو. مورد دوم این که تو نباید از یک دختر تینیج 15 ساله توقع داشته باشی که به تو احترامی که مثل به مادرش میذاش رو بذاره، با تو جوری رفتار کنه که با مادرش میکرد، چون تو مادرش نیستی. تو خودت تو تیکه پاره هم کنی نمیتونی مادر اون دختر باشی. چند ماه دیگه بزنیم جلو و برسیم به جون سال 2017. اشلی یه روز اتفاقی دفتر خاطرات ایوا رو پیدا میکنه و نمیدونم واقعا چی توی مغزش میگذشت که تصمیم میگیره دفتر رو باز کنه و بخونه. خیلی کار بی تربیتی هست، خیلی کار چیپ و بی کلاسی سرک کشیدن توی زندگی و خاطرات بقیه، اما به هر حال کاریه که اشلی میکنه. نمیدونم توقع داشت ایوا توی اون دفتر چیا بنویسه، مثلا انتظار داشت ایوا خط به خط قربون صدقه اشلی رفته باشه، ولی به هر حال نوشته های ایوا رو که میخونه بی نهایت عصبی میشه. ایوا توی این دفتر راجع به اشلی حرفای خیلی بد و رکیکی نوشته بود. مثلا نوشته بود که این زن فلان فلان شده یه هرزه، اینجوری اونجوری زندگی ما رو خراب کرده، که خب دوست داشت بنویسه، دفتر خاطرات شخصی خودشه، به هیچ کس نباید ربط داشته باشه. این حرفا رو که تو صورت تو که نزده، که تو دفتر خودش نوشته. اما نظر شخصی من اینه که اشلی اتفاقی دفتر خاطرات ایوا رو پیدا نکرده. اشلی روزی که ایوا خونه نبوده رفته توی اتاقش، شروع کرده گشتن و انقدر گشته همه جا رو که بالاخره دفتر خاطرات ایوا رو پیدا کرده. چون ایوا دختر زرنگتر از اونیه که همجور دفتر خاطراتی که این همه
توش فوش نوشته راجع به نامادریش رو بذاره مثلا روی کمد، بذاره مثلا روی میز، رها کنه و بره. اشلی رفته این دفتر رو پیدا کرده که ببره به داگ نشون بده و بگه ببین دختر تو، ببین من میگم بی‌ادبه، ببین من میگم احترام من رو نگه نمیداره، ببین من میگم خیلی با من بد رفتاره، اینم مدرکش. خب ما گفتیم که فضولی کردن توی دفتر خاطرات دیگران یکی از 3 نقطه ترین کارهاییه که یک آدم چیپ بی شخصیت میتونه انجام بده. حالا شما به جای این 3 نقطه هر چیزی خواستید بنویسید، پرش کنید. اما حالا زمانی که طرف هم این کار رو انجام داده، یعنی رفته فضولی کرده تو چیزهای شخصی یه نفر دیگه، منطقیش اینه که اون آدم به روی خودش و دیگران نیاره دیگه. نگه که من رفتم دفتر خاطرات فلانی رو خوندم چون من آدم بیکلاس و حال به همزنی هستم و کلمو توی هر سوراخی فرو میکنم. خب فکر میکنید اشلی این موضوع رو پنهان میکنه؟ خیر، عصبانی میشه. بعد از خوندن متن‌های ایوا مستقیم میره پیش داگ، همه چیز رو بهش میگه و سر این موضوع هم به شدت با هم دعوا میکنن. من واقعا نمیدونم اشلی با چه روی رفته تو چشمای داگ نگاه کرده و گفته من انقدر بی شخصیتم که دفتر خاطرات یه نفر رو برداشتم خوندم. ولی به هر حال این کاریه که اشلی کرده بود. این دعوا و بگو مگویی که بینشون پیش میاد اصلاً ساده نبود. رسما سر هم فریاد میزدن با بلندترین صدا. انقدر این دعوا شدت میگیره که داگ عصبانی میشه، اسلحه‌ای که داشت و بر میداره و پرت میکنه توی دیوار. اتفاقاً یه بار دیگه هم اشلی و داگ یه دعوای خیلی شدید دیگه راجع به ایوا کرده بودن که انقدر داگ در جریان این دعوا مجدد عصبانی میشه که یه مشت محکم توی دیوار میکوبه و دیوار به چه گندگی میره تو. این دعواها هر بار داشت بدتر و بدتر میشد و همیشه هم بحثشون یه چیز بود: ایوا، ایوا، ایوا. یه بار که داشتن باز راجع به ایوا با هم دیگه دعوا می‌کردن، داگ کنترل خودش رو از دست میده، از شدت خشم تفنگش رو در میاره و توی دیوار شلیک میکنه و این کار رو لحظه‌ای میکنه که هم ایوا خونه بود، هم یکی از دوستاش اومده بود خونهشون پیشش. حساب کنید ایوا چقدر جلوی دوستش خجالت کشیده. هر چقدر هم شما صمیمی باشی با یکی، ولی طبیعتاً دلت نمیخواد رفیقت چنین صحنه‌ای رو ببینه. اما قرار نبود اون روز خشم و عصبانیت داگ تموم شه یا کم شه. این قسمتی که میخوام بگم شامل خشونت علیه حیوانات، پس اگر که دوست ندارید بشنوید 10-15 ثانیه میتونید بزنید جلو. داگ در ادامه این دعوا یه کار نفرت انگیز و واقعا غیر انسانی میکنه. چون نان استاپ در حال داد زدن بودن، یه سگی داشتن نژاد گلدن. این سگ میره بینشون و شروع میکنه واق واق کردن. خب بچه استرس گرفته بود دیگه، داشت شکایت میکرد که خفه شید، بس نکنید. داگ محکم با مشت میکوبه تو کمر این سگ. حالا باز در بعضی منابع گفتن میکوبه تو صورت این سگ، بعضیا گفتن تو کمرش، ولی سگ خیلی دردش میگیره، زوزه میکشه. تا چند روز تو خودش بوده، خب قطعا درد داشته که حرکتش کم شده بوده. و اینجای پرونده من اینطوری بودم که خیلی عصبانی شده بودم. نمیدونم، شاید چون خودم یک انیمال لاور خیلی بزرگم، چون شاید خودم پت دارم، ولی به هر حال اتفاقیه که افتاده بود. میزان سمی بودن زندگی مشترکشون رو متوجه هستید دیگه، چقدر افتضاحه. همشون به هم دیگه دارن میپرن، سر هر چیزی با هم مشکل دارن و داگ چه خشم شدیدی رو داره. اما این زوج دقیقاً برعکس اون چیزی که توی خونه بودن رو به اطرافیان نشون میدادن. اصلاً به دیگران نشون نمیدادن که ما انقدر توی خونه با هم مشکل داریم. برعکس، از خودشون قاب یک خانواده خوشبخت رو ساخته بودن. البته ایوا کمتر، میشه گفت بیشتر اشلی و داگ داشتن این کارو میکردن، چون ایوا توی سوشال مدیاش با فالوورهاش راجع به این مشکلات هر از گاهی صحبت میکرد. ولی خب ایوا هم تا یه حدی میتونست مشکلات زندگی رو پابلیک کنه، مثلا به دیگران بگه دیگه. مثلا یکی از کارهایی که میکنن در ادامه در راستای این حرفی که زدم، به دیگران خیلی نشون میدادن که ما واقعا خوشبختیم. دقیقاً چند روز بعد از این دعوای شدیدی که داگ تیر زده تو دیوار، مشت کوبیده به سگشون و چندین ساعت عربده های شدید میزدن سر هم دیگه، یه مهمونی میگیرن، یه دوره همی میگیرن. مهمونی هم با حرف این بودش که ما که نتونستیم عروسی بگیریم، مثلا حالا این مهمونی رو داریم برای دوستامون میگیریم. همه اون روز میان تو مهمونی شرکت میکنن، این دوتا همو بغل میکردن، میبوسیدن و همه اینطوری بودن که واو
چقدر شما کاپل خوبی هستید. نصیب ما هم بشه، ما هم وارد همچین زندگی امیدواریم بشیم، یه روزی بتونیم اون سولمیت خودمون رو مثل شما دوتا پیدا کنیم. نه خواهشن، نمیخواد. اون شب توی اون مهمونی با هم یه عکس میگیرن و اشلی این عکس رو توی فضای مجازیش پست میکنه و زیرش مینویسه من یه رقاص باله هستم و یاد گرفتم با هر چیزی توی زندگیم کنار بیام و حلش کنم. باور ندارید؟ وایستید و تماشام کنید. ما منظور این حرف رو میفهمیم چون الان توی دل زندگیشون هستیم، اما بقیه اینجوری بودن که به به چه متن زیبایی، چقدر پرگوهر. خب ما تا اینجا ایوا رو داریم که اصلا از وضعیت زندگی با اشلی راضی نیست و احساس میکنه دیگه محبت پدرش رو مثل قبل نداره. اشلی رو داریم که بسیار خودخواهانه داره رفتار میکنه و انتظار داره همسرش بچه‌هاشو کلاً بذاره کنار و فقط به اون عشق بورزه و ورشیپش کنه. و داگ رو داریم که در کنار مشکل شدید کنترل خشمش نمیتونه هیچ بالانسی بین زندگی عشقی و وظیفه پدرانش به وجود بیاره. اما همشون تظاهر میکنن به این که خیلی وضعیت توی زندگی ما نرماله و تنها چیزی که مهمه کامپانی بالاست و بس. چند روز بعد یه راز دیگه برملا میشه و متاسفانه مجدد ایوا سورپرایز میشه. اشلی متوجه میشه که بارداره. گفتیم که همیشه دلش میخواست مادر شدن رو تجربه کنه دیگه. و اگر که براتون سوال داگ که وازکتومی کرده بود پس چجوری بچه دار شدن، باید بگم که بله، اما مجدد عملی انجام میده که منجر به پسگیری وازکتومی میشه. من نمیدونم اصطلاح فارسیش چی میشه، همون پسگیری میشه. نمیدونم دارم درست میگم یا نه، واقعا معادل فارسیش رو وقتی که گوگل هم کردم نتونستم پیدا کنم و کلمات عجیب غریبی نوشته بودن. خب همونطوری که ما الان غافلگیر شدیم از اینکه اشلی بارداره، ایوای بیچاره هم بسیار غافلگیر شد. ایوا انقدر ناراحت میشه که تا چند روز نمیتونست حتی با داگ صحبت کنه، حرف نمیزد با پدرش و من واقعا بهش حق میدم. خیلی دلم توی این پرونده برای ایوا سوخت. میدونید همون مدلی که ازدواج کردن اصلا بهش نگفتن، یه روز اومد دست اشلو گرفت آورد تو خونه گفت اینو میبینی این زن منه، این تا دیروز وجود خارجی نداشت تو زندگی ما ولی الان با هم مامی صداش کنی. مدل بچه دار شدنشون هم همینطوری بود و واقعا کمترین کاری که میتونست بکنه این بودش که بگه ببین من میخوام برم اون وازکتومیمو دوباره عمل انجام بدم، قدرت باروریمو برگردونم، ما تصمیم داریم که با اشلی با هم بچه دار شیم. حداقل اگر ایوا هم میخواد مخالفت کنه یک پس زمینه‌ای داشته باشه. میدونید بحث این نیست که من بگم داگ باید بیاد تمام چیزهای زندگیش رو از دخترش کسب اجازه کنه، ولی اطلاع بده. و این باعث شده بود ایوا اینطوری با خودش فکر کنه که من توی این خونه هیچ کارم، هیچ ارزشی ندارم، بود و نبود من واقعا هیچ فرقی نمیکنه. هیچ کس نظر من رو توی این خونه نمیخواد. هر کی هر کاری دلش میخواد میره میکنه، بعدش حالا به من میگن. خیلی خیلی مهمه که شما به بچه‌تون خیانت نکنید، بهش دروغ نگید و از اعتمادش سوء استفاده نکنید، چون ببینید فرزند شما رو امن‌ترین نقطه زندگیش میدونه و حالا اگر این شخص امن چنین رفتاری نشون بده نتیجهش چی میشه؟ اون فرزند ممکنه در آینده درگیر هزاران تراما بشه، مشکل اعتماد کردن به آدم‌ها رو پیدا کنه، تبدیل بشه به یک فرد دروغگو و پنهانکار درست مثل والدینش. من این رو هم بگم فکر نمی کنم هدف داگ توی این پرونده این باشه که قصد آسیب رسوندن به ایوا رو داره ها، اما خب با حماقت و سهل‌انگاری داره این کارها رو انجام میده. میدونید ما همیشه آسیب‌های زندگیمون رو توسط برنامه‌ریزی قبلی افراد تجربه نمی‌کنیم، بلکه اکثر مواقع به خاطر نادانی و جهل اطرافیان آسیب می‌بینیم. دوستمون دارن اما بلد نیستن دوست خوبی باشن، پارتنر خوبی باشن، والد خوبی باشن. برگردیم به بارداری اشلی بارداری واقعا سختی رو داشت میگذرون. تمام مدت حالت تهوع داشت، درد داشت، ویارهای غیر منتظر و عجیب میکرد، هورموناش خیلی اذیتش میکردن و خلق و خوش خیلی عوض میشد. اشلی اصلا دلش نمیخواست این چیزها رو تجربه کنه، مخصوصا الان که تازه شروع کار کامپانیه و براش این شغل خیلی مهمه، خیلی اولویت داره.
وضعیت اشلی انقدر بد میشه که دکترش بهش دستور میده باید از محیط کار دور بمونه و مدتی توی خونه استراحت کنه. حالا سوای این که اشلی اصلا دلش نمیخواست خونه باشه، داگ هم الان مجبور بود همه چیز رو تنها اداره کنه و این در حالیه که داگ شغلهای دیگه هم داره. اما این خونه موندن خیلی اثر مثبتی توی حال اشلی نداشت و هی حالش بدتر هم میشد. بدتر شدن حال اشلی یعنی چی؟ یعنی دعواهای بیشتر بین این زوج. این دعواها انقدر زیاد میشه که اشلی تصمیم میگیره برای مدتی بره پیش مادرش تا هم از همه چی دور باشه و همین که مادرش مراقبش باشه و ازش مراقبت کنه. داگ هم موافق بود که اشلی مدت نباشه، هم برای خود اشلی بهتر بود هم برای بچهشون. اما توی این مدتی که تصمیم گرفتن از هم دور باشن، مدام با هم در تماس بودن، تکس و تکسکاری میکردن، ولی نه تکس های دعوایی یا بلکه لاف ترکوندن های شدید، انگار که توی هانیمونن یا هفته اول رابطه‌شونه. خب مرگتون چیه؟ همین عشق و وقتی کنار همین نشون بدین دیگه. به هر حال پیام‌هاشون شامل جمله‌هایی بود مثل انقدر دوستت دارم که خودم باورم نمیشه، حالم به هم میخوره از خودم که انقدر عاشق تو هم و با هیچ کلمه و جمله‌ای نمیتونم بیان کنم که چقدر دلم برات تنگ شده و چنین ابراز علاقه هایی. اما چیزی که داگ ازش بیخبر بود این بودش که اشلی در کنار این پیام‌هایی که داره لاو بک میده بهش، یه برنامه‌هایی هم توی ذهنش داره، برنامه‌هایی که داگ کاملا ازشون بی اطلاع بود. اشلی تصمیم داشت داگ رو برای همیشه ترک کنه. گفتیم اشلی رفته بود توی شهر دیگه پیش مادرش دیگه، درسته؟ یکی از روزهایی که مطمئن بود داگ الان خونه نیست، داگ رفته کامپانی تا کارها رو بررسی کنه. میاد خونه، یعنی بلیت میگیره، میاد خونه، تمام لوازمش رو بر میداره، همه چیزش رو جمع میکنه، یک نامه میذاره برای داگ و میره. این نامه‌ای که گذاشته بود 4 صفحه بود. 4 صفحه برای داگ نوشته بود و شروع این متن من برای شما میخونم. نوشته بود که میخوام بهت خیلی مستقیم بگم به شدت دلم شکسته و بقیه این نوشته چی بود؟ 21 نکته‌ای بود که اشلی ذکر کرده بود و میگفت به خاطر این چیزا دیگه نمیتونم با این رابطه کنار بیام. برخی از این نکات شامل چیا بودن؟ عصبانیت بیش از حد داگ، بارهایی که سرش داد زده بود و نفرینش کرده بود، چیزهایی که موقع عصبانیت پرت کرده بود این ور اون ور، مثل همون تیری که توی دیوار زده بود و هنوز سوراخ خیلی بزرگی توی دیوار مونده بود. مشت کوبیدناش این ور اون ور و رفتارهای بسیار عجیب و غریب از سمت داگ. همینطور میگه شرایط اون خونه هم اصلا برای زندگی خوب نیست، مخصوصا در حالی که من باردارم، دیوارها پر کپک، لوله ها نشنی میدن، مدام سر صدای اضافه درست میکنن، خیلی وقتها آب قطع میشه توی خونه. در نهایت هم نوشته بود که تمام این مشکلات رو نزدیک به 1 سال بینمون تحمل کردم چون دوستت دارم، اما حتی با وجود اینکه دیدی من باردارم و به مراقبت‌های خاص نیاز دارم، باز هم رفتار غلطت رو اصلاح نکردی و به دیوونه بازی‌ها و ترور شخصیت من ادامه دادی. رفتار تو امن نیست برای یک زن باردار، من احساس امنیت ندارم کنارت و نه اینکه فقط برای خودم نگران باشم، بلکه نگران بچم هم هستم. من فقط اومدم چیزهایی که متعلق بهم بود و مونده بود رو واسه خودم برداشتم. تلاش نکن دنبالم کنی یا مزاحمم بشی، وگرنه مجبورم با پلیس تماس بگیرم و ریسترینینگ اوردر دریافت کنم. اگر کار واجبی داشتی فقط میتونی بهم تکست بدی، اما حق نداری به من یا به مادرم زنگ بزنی. ممنونم که درک میکنی، اشلی. وقتی داگ اومد خونه، اول از همه دید که خب لوازم اشلی نیست، خیلی براش عجیب بود. بعدش نامه ها رو دید و وقتی متن رو خوند خشکش زده بود. به اشلی تکست زد، گفت من همین الان رسیدم خونه و متنت رو الان خوندم. حتی نمیدونم از کجا باید شروع کنم. واقعا معذرت میخوام که یه مرد قوی تر و بهتری برای تو نبودم و باعث شدم که تمام این اتفاقا بیفته. قسم میخورم دیگه این رفتاری که ذکر کردی توی متنهات رو هرگز از خودم نشون ندم. اشلی جواب این تکست رو نمیده. داگ یه تکست دیگه مینویسه و میفرسته. مینویسه تصمیم دارم برم پیش روانشناس و کمک بگیرم و تفنگم رو هم از جلوی دستم برای همیشه برمیدارم. باز هم جوابی نمیگیره.
یه تکست دیگه میزنه که قسم میخورم دیگه صدامو رود بلند نکنم، اما اشلی به این پیام هم هیچ پاسخی نمیده. یک هفته بعد مجدد داگ بهش تکست زد و همین چیزا رو نوشت. بالاخره اشلی پاسخ داد، رد و بدل کردن پیام بینشون شروع شد و در انتها هم داگ گفت از خدا ممنونم که تو رو برای من آورد. امیدوارم فرشته ها از تو که خودت یه فرشته‌ای و بچه‌مون مراقبت کنن. ولی جوابهایی که اشلی به داگ میداد مثل جوابهای قبلا نبود. یعنی با لاف ترکوندن جوابش رو نمیداد، قربون صدقش نمیرفت. هر چقدر که داگ توی این پیام ها سعی میکرد مهربون تایپ کنه یا به قول خودمون قربون صدقه اشلی بره، اشلی اینجوری نبود. در واقع فقط روی پیام های ریپلای میذاشت که مربوط به کارشون بود، مربوط به اون کامپانی بود. ولی خب داگ هم قرار نبود بیخیال شه. مدام برای اشلی مینوشت فراموش نکن که من و تو در کنار هم یک زوج بی‌نقص و عالیم. مجدد بعد از چند تا پیام دادن، پیام‌های شخصی، پیام‌هایی که مربوط به کامپانی نبود و اشلی خب بهشون پاسخ نمیداد، برای اشلی مینویسه من تا به حال هیچ کس رو توی زندگیم این همه دوست نداشتم. یه لحظه من یه پاز بدم. جمله خیلی آشنا نیست براتون؟ این همون حرفایی نبود که داگ به رنه زن اولش هم میزد. دوباره بعد از چند روز مینویسه من از سر علاقه شدید این رفتار اشتباه رو نشون دادم. انکار نمی کنم که عوضی بازی در آوردم و الان کاملا متوجه اشتباهم شدم. از این طرف هم کمپانی داره هر روز رقصنده های جدید میگیره و همه بیخبر از پشت صحنه این شرکت خوشحال میان به این کمپانی ملحق میشن و این یعنی هر روز مسئولیت کار داره سنگین تر میشه. ولی کم کم بعضی از آدما هم داشتن توی این کمپانی متوجه طبیعی نبودن اوضاع میشدن. خیلی از رقصنده ها سوالایی داشتن راجع به نوع برنامه‌ها، زمانبندی و خیلی جزئیات دیگه‌ای که وقتی شما وارد یک مؤسسه و شرکت میشید باید تمامش مرتب شده به شما داده بشه، اما بهشون نگفته بودن. وقتی ایمیل میزدن و سوالات مختلف میپرسیدن جواب درستی دریافت نمیکردن. اما همچنان توی تبلیغات و فیسبوک مدام از این کمپانی شعارهایی میدیدین مثل ما بهترینیم، به ما ملحق شین و ما دنیای بالا رو میخوایم تغییر بدیم. از اون طرف وقتی بعضیا گله میکردن که بابا شماها حرف و عملتون با هم فرق داره، این کمپانی حالا مدیریتش افرادی که داخلش بودن شروع میکردن به وعده دادن که ما قول میدیم هفته دیگه همه چیزو مرتب کنیم و این هفته دیگه هرگز نمیرسید. از دروغای این کمپانی فقط در این حد بگم که قبل از ملحق شدن مردم گفته بودن ما یک استودیو داریم به چه بزرگی مخصوص رقص، فقط 2 دقیقه فاصله داره از کمپانی و محلی که شما دارید زندگی میکنید. اما این حرف کاملا دروغ بود. هیچ استودیو و لوکیشن رقصی وجود نداشت و این در حالیه که یکی از پایه‌های اصلی شرکت رقص استودیو، یک لوکیشنیه که رقاص‌ها بتونن برن داخلش تمرین کنن. یه چیز دیگه که خیلی رقاص‌ها رو نگران می‌کرد اشلی بود. در واقع حضور نداشتن اشلی. اشلی به عنوان فاوندر اون شرکت معرفی شده بود، اما الان خودش کو نه توی افتتاحیه حضور داشت، نه اصلا تا به حال دیده بودنش. میدونید شما به عنوان یک شخصی که چهره اون کمپانیه میرید جلو و بعد هی هر چی بیشتر میگذره میبینید خود اون آدم نیست، خب شک تو دلتون میافته دیگه. به هر حال همه سکوت کرده بودن، تک و توک هم اگر گله‌ای میکردن اونقدر جدی نمیگرفتن، به خاطر اینکه پیش خودشون میگفتن به هر حال این کمپانی تازه تأسیس شده است و این چیزا پیش میاد توی کارهایی که تازه داره استارت میخوره، این عیب و ایرادها ممکنه به وجود بیاد تا اینکه روز حقوق دادن میرسه. روز حقوق میرسه، هیچ کس هیچ پول حقوقی دریافت نمیکنه، فرداش میشه هیچ پولی واریز نمیشه به حساب آدم‌ها، پس فرداش همینطور و دیگه الان واقعا همه نگران شده بودن. حالا داستان از چه قراره؟ داستان اینه که خیلی از سرمایه گذارایی که قرار بود سرمایه گذاری کنن نکرده بودن و داگ مجبور میشه برای دادن حقوق کارکنان یه وام خیلی بزرگ از بانک بگیره و حقوقشون رو پرداخت کنه. ببینید قرض و بدهی پشت سر هم. کم کم خیلی از رقصنده ها بیخیال میشن و برمیگردن، اما خب ضربه بزرگی به کمپانی بود. خیلی از این رقصنده ها و کارکنان از نقاط مختلف دنیا اومده بودن به امید آینده‌ای درخشان و بهتر.
البته این مشکل هم در اصل از سمت داگ بود، چون به دروغ به اشلی گفته بود 2.5 میلیون دلاری بود که بهش نیاز داشتیم، جور شده و سرمایه گذارهایی پیدا کردیم که این پول رو بدن. اما حالا معلوم شده بود کل این شرکت و تجهیزات فقط با $100,000 داگ ساخته شده و پای هیچ سرمایه گذاری وسط نیست. اشلی به داگ پیام میزنه که توی کامپانی چه خبره؟ چرا یه سریا دارن میرن؟ چرا انقدر شکایت زیاد شده؟ این اصلا برای وجهه دنیای باله خوب نیست. اما تنها جوابی که از داگ میگرفت این بود که نگران نباش، درستش میکنیم. ولی خب اسم اشلی داشت خراب میشد دیگه. برای همین یه پست توی فیسبوک میذاره و توش مینویسه من از تاریخ فلان از این شرکت اومدم بیرون و متاسفانه افرادی که بعد از من رفتن به نام من همه چیز رو خراب کردن. من دیگه توی اون شرکت نیستم و قرار هم نبود این شرکت اینجوری پیش بره. من برنامه‌های قوی‌تر و بهتری رو مد نظر داشتم. داگ وقتی این پست رو میبینه خیلی ناراحت میشه و شروع میکنه خواهش کردن از اشلی که این پست رو پاک کن، چون اینجوری فقط همه چیز داره بدتر و بدتر میشه. اون تعدادی هم که موندن با خوندن این متن ممکنه بذارن برن. اشلی در جواب میگه پس جواب این همه آدمی که با دروغ اومدن جلو زندگیشون خراب شده رو کی میده؟ ما ویزا دادیم به یه سریا و زندگیشون رو جمع کردن اومدن آمریکا به امید آینده‌ای بهتر. کی جوابگوی اونا هست؟ اسم من داره این وسط خراب میشه. نه، من نمیذارم اسمم خراب شه. هر گندی هم توی شرکت زدی خودت زدی. چند روز بعد داگ به اشلی پیام میزنه که هیچ پولی نمونده، باورت نمیشه چقدر زیاد دلم میخواد از این وضعیت داغون خلاص بشم و بیام بیرون. تمام انگیزه من 40 تا رقصنده‌ای بود که استخدام کردیم. اشلی انقدر از مدیریت ضعیف داگ عصبانی بود که بعد از چند روز با حمایت از کودکان تماس میگیره. CPS اگر خاطرتون باشه توی کیس‌های قبلی این اسم رو زیاد براتون بیان کردم و میگه که اشلی یه دختر 15-16 ساله‌ایه که زیر سن قانونیه و همیشه توی خونه تنهاست. داگ اصلاً والد و سرپرست خوبی نیست و ایوا رو مدام توی خونه تنها میذاره. از یه طرف حرفش درست بود، از طرفی هم نه. حرفش کمی درست بود چون واقعا داگ گاهی اوقات طولانی مدت میرفت سفر کاری و ایوا رو به حال خودش تنها میذاشت. از طرفی هم درست نبود چون برادرهاش که حالا سنشون گفتیم بیشتر شده زندگی جداگونه‌ای داشتن خیلی زیاد به ایوا سر میزدن در طول هفته و نبوده پدرش. اونطوری نبودش که یهو ایوا چندین و چند ساعت توی خونه تنها بمونه. از اون طرف وضعیت سلامتی اشلی توی دوران بارداریش اصلاً رو به بهبود نبود. دردهای خیلی زیادی مدام توی دلش داشت. گاهی دردهای خیلی شدیدی روی قفسه سینه‌اش به وجود می اومد و هر چقدر هم میرفت دکتر بهش داروهای مخصوص میداد، مسکن میداد، فایده نداشت. بعضی روزا انقدر حالش بد بود که به زور از توی تخت می اومد بیرون. بعضی روزا اصلا نمیتونست، یهو 24 ساعت رو باید توی تخت میگذرون. و از یه جایی به بعد کم کم نگران میشه. پیش خودش میگه چی این وسط اشتباهه؟ چه مشکلی وجود داره؟ ما دیدیم بعضیا بارداریاشون خیلی دردناکه، خیلی سخته، اما دیگه نه اینطوری. این چیز عادی نیست. اینا افکاری بود که تو سر اشلی بود و تصمیم میگیره بیشتر راجع به این موضوع تحقیق کنه. میره دکتر و درخواست چکاپ کامل میده و بعد از آزمایش‌های کلی میفهمن مقدار زیادی مواد شیمیایی داخل بدنشه که نباید باشه. حتی دکتر بهش میگه این ماده ها گاهی اوقات به عنوان مسموم کننده گزارش داده میشن و چرا اینا تو بدن تو هن؟ در واقع این اولین گزارشی که از این دکتر میگیره اشلی رو خیلی میترسونه. همین حرف این دکتر باعث میشه که اشلی به شدت به داگ شک کنه. یادش میاد وقتی با هم بودن داگ عادت داشت هر روز صبح براش چای درست کنه. میگه نکنه هر روز مقدار کمی سم داخل چای من میریخت و من نمیفهمیدم. اما حرفای دکترها خیلی اشلی رو گیج کرده بود چون بعضی از دکترها میگفتن که نگران نباش، این میزان سمی که توی بدن تولید شده و یا وجود داره هم میتونه از مواد غذایی‌های مختلف اومده باشه و همین که ریاکشن بدن زنی که بارداره روی مواد غذایی متفاوت از زنی که باردار نیست. ممکنه برای خیلی از خانم‌های باردار دیگه هم همچین اتفاقی بیفته. از اون طرف بعضی از دکترها میگفتن تو باید نگران باشی. ما کیس‌های محدودی داشتیم که با همین میزان سم توی بدنشون مردن. خب آدم خیلی میترسه دیگه تو همچین شرایطی.
اشلی نمیدونست باید چی کار کنه، باید کدوم حرف رو باور کنه و فقط هم بحث زندگی خودش نبود، یه بحث زندگی بچهش هم بود. تو همین فکرها بود که داگ براش یک بسته میفرسته. داگ عادت داشت برای اشلی هر چند روز یه بار از طریق پست بسته غذاهای، مواد غذایی مختلف، لوازم مختلف ارسال کنه. حالا درسته پیش هم نبودن، اما چون اشلی باردار بود میخواست که اینجوری یه ذره سهم خودش رو از این بارداری ادا کنه. یکی از این بسته هایی که فرستاده بود مثل همیشه داخلش چایی بود، چایی که وقتی اشلی گفتیم پیش داگ بود صبح به صبح براش درست میکرد. اشلی زوم میکنه روی این چاییه، بددل بود روی این چاییه، میگه هرچی هست این چایی داره منو مسموم میکنه. این بسته های چای رو برمیداره میبره میده آزمایشگاه آزمایشش کنن و بعد از چند روز جواب آزمایش میاد. هیچ چیز عجیب و غیر عادی توی چاییا نبود. الان اشلی 8 ماهه که بارداره و میره بیمارستان، خودشو بستری میکنه و بهشون میگه من قربانی مسمومیت توسط پارتنرم هستم. خیلی نگرانم که نکنه بچه‌م هم تحت تاثیر این سم قرار گرفته باشه و مسموم شده باشه. پس به سرعت میبرنش به بخش ایمرجنسی. داگ هیچ کدوم از این چیزا رو نمیدونه ها. یه چیزی رو هم من بگم، توی چنین شرایطی بیمارستان‌ها وظیفه‌شون اینه اسم شخص قربانی رو پنهان کنن تا اگر شخص اتکر به اصطلاح حمله کننده تماس گرفت نتونه اطلاعات شخصی و لوکیشن قربانی رو پیدا کنه. یعنی حتی اگر داگ با اون بیمارستان هم تماس میگرفت نمیفهمید که اشلی تو بیمارستان بستریه و کجاست. خب اون بیمارستان که نمیدونه اشلی واقعا داره درست میگه یا دروغ میگه. برای همین اشلی رو میبرن واسه هایپربریک اکسیژن. یه توضیح کوتاهی بدم، این مدل درمان یا همون اکسیژن درمانی فکر میکنم به فارسی میشه، نمیدونم، معمولا برای قواس هایی که مشکلات تنفسی به خاطر زیر آب موندن براشون به وجود میاد زیاد انجام میشه، یا برای آتش نشان ها چون اونا هم به خاطر کارشون زیاد توی دود و مواد و گازهای سمی قرار میگیرن. خیلی هم تریتمنت راحت و ساده ای نیست. چیزی که اینجا مشخص نیست، پابلیک نشده و من همه جا رو گشتم اما هیچ اطلاعاتی نتونستم پیدا کنم، اطلاعات موثق در واقع، اینه که نتیجه این تراپی کردن چی شد؟ آیا واقعا داشت مسموم میشد توسط داگ؟ آیا شرایطش وخیم بود و بعد خوب شد؟ آیا روی بچهش تاثیر بد گذاشت؟ جواب این سوالات رو نمیدونیم چون محرمانه هستن و هیچ جا منتشر نشدن. حدس خود من اینه که نه، اشلی در حال مسمومیت نبود یا اونقدری حالش بد نبود، وگرنه مگه میشه یه نفر ببینه که یه شخص دیگه، اونم یکی مثل اشلی زن زرنگیه، تو اینجور چیزا سکوت نمیکنه، ببینه یکی دیگه داره مسمومش میکنه بعد این اطلاعات رو جایی ذکر نکنه، یه ذره با عقل من جور در نمیاد. anyway این حدس خودمه. چند هفته دیگه هم میگذره و اشلی فرزندش رو به دنیا میاره. یک دختر بود و تازه بعد از به دنیا اومدن این دختر به خاطر اینکه اشلی تلاش میکنه قانونی حضانت این بچه رو برای خودش بکنه و نامه میره از سمت دادگاه برای داگ تازه اون موقع میفهمه که اوکی اشلی بچه رو به دنیا آورده. فکر کنید اشلی رفته بیمارستان زایمانش رو انجام داده، بچه رو به دنیا آورده، براش اسم گذاشته و هیچ کدوم از اینا رو داگ نفهمیده و این میشه که داگ دیگه خیلی عصبانی میشه، شکایت میکنه بر علیه اشلی. به دادگاه میگه این بچه مشترک ماست، بچه هر دومونه. چارلی عطسه کرد، نمیدونم عطسش افتاده توی مایک یا نه. میگه که آره این بچه هر دومونه، اما اشلی بچه رو از من پنهان کرده، واسه خودش رفته زایمانش رو انجام داده، اصلا به من خبر نداده و تماسهای منو پاسخ نمیده، نمیذاره من دخترم رو ببینم. ما الان توی جولای 2018 هستیم و 10 ماهه که اشلی و داگ همدیگر رو ندیدن. در جریان شکایتی که داگ برای حضانت بچه‌شون پر کرده بود، اشلی هم از داگ شکایت میکنه سر موضوع مسمومیت‌هاش. حتی درخواست ریسترینینگ اوردر میده، اما این شکایتی که واسه مسمومیت کرده بود مدارک خیلی کامل و کافی نداشت. شما برای اینکه میخواید از یکی شکایت کنید واسه اینکه طرفدار مسمومتون میکنه، خب بالاخره باید یه مدرکی داشته باشید که ارائه بدید دیگه.
داگ توی دادگاه تکست مسیج های قدیمی اشلی رو نشون میده. میگه که اگه من آدم بدی بودم پس چرا این همه بهم ابراز علاقه میکرد؟ پس حرفای اشلی دروغه. اشلی در جواب این ادعا میگه اولا که من تلاش داشتم رابطه بینمون رو درست کنم، بعدم این که من از این آدم میترسیدم توی این عصبانیت‌هاش بلایی سرم بیاره. 8 ساعت توی دادگاه بودن و داشتن راجع به این حضانت بچه بحث میکردن. در انتها قاضی تصمیم میگیره بهشون حکم حضانت مشترک رو بده. و اشلی میگه تو هیچ مدرکی برای حرفات نداری، نمیتونی به ما ثابت کنی که تحت خشونت بودی، هیچ مدرکی نداری که نشون بدی این آدم تلاش داشته تو رو مسمومت کنه. پس حضانت این بچه بین هر دوی شما باید تقسیم شه. خب وضعیت رابطهشون خیلی افتضاحه دیگه. افتادن توی شکایت کردن از همدیگه و یکسره لج و لج بازی کردن. این یعنی رابطهشون تموم شده است. درسته؟ خیر. مجدد به مرور برمیگردن به همدیگه. چند ماه بعد تصمیم میگیرن برن پیش مشاور ازدواج و رابطهشون رو یه سر و سامونی بدن که خب خیلی برای من عجیبه. حالا چرا عجیبه؟ اول از همه اشلی عزیز، اگر با خودت فکر کردی، شک کردی که پارتنرت داره مسمومت میکنه، فقط باید فرار کنی. تو مگه نمیگی داره مسمومت میکنه؟ تند و سریع باید فرار کنی به دورترین نقطه این رابطه. من خودم فکر میکنم دلیل اون مواد توی بدن اشلی، مسموم کردن اشلی توسط داگ نبوده. یادتونه یه جا گفتیم توی دیوارای خونشون کپک زیاد بود. کپک توی خونه و محیط زندگی میتونه حساسیت‌های زیادی رو برای آدم‌ها به وجود بیاره، مخصوصاً برای زنان باردار. حالا شاید بپرسین اگه کپک مشکل ساز بود پس چرا بقیه آدم‌ها توی خونه به مشکل نخوردن؟ مثلا مثل ایوا، مثل خود داگ. چون ممکنه یک نفر تحت تاثیر کپک قرار بگیره و بقیه قرار نگیرن. بدن با بدن متفاوت ریاکشنش روی کپک، به همین سادگی. دومین دلیلی که میگم خیلی عجیبه واسم همه چیز، چجوری باز دوباره برمیگردی توی رابطه با داگ بعد از اون همه نکته‌های منفی که بیان کردی و گفتی که واقعا داشت آزارت میداد؟ تو نوشته بودی واسه جونت ترسیدی، واسه جون بچت ترسیدی، نوشته بودی داگ مشکل کنترل خشم داره. چطور میتونی برگردی پیش همچین آدمی؟ نکنه اینا رو از خودت نوشته بودی؟ ولی خب آخه ما دیدیم که داگ چندین و چند بار به دیوار مشت کوبیده، توی دیوار از خشم زیاد تیر زده. در این که داگ نمیتونست خشمش رو کنترل کنه واقعا شکی نیست. حالا اینجا هم باز میگیم که شاید اشلی واقعا عذرخواهی‌های داگ رو باور کرده و پیش خودش گفته خیلی خب این آدم واقعا تلاش داره یه تغییری تو خودش به وجود بیاره و من تصمیم میگیرم بهش یک چانس مجددی بدم. مورد سوم از سمت خودم دارم میگم. چطور میتونی به یک آدمی که توی خشم و عصبانیت به سگش مشت میکوبه اعتماد کنی؟ چطور میتونی این کار بکنی؟ برای من این یک رد فلگ خیلی خیلی بزرگه. بحث سر این نیستش که داگ آدم خطرناکیه، اما کسی که حیوان آزاری میکنه، حالا چه از قصد با علم بر این که من دارم به این حیوان آزار میرسونم، چه از شدت عصبانیت زیاد یه لحظه به یک حیوانی آزار میرسونه، هر دوتاش رد فلگ. بای بای بای، همین تموم شد و رفت. این آدم یا واقعا عوضیه یا منتالی مشکل داره و باید خودش رو درمان کنه. چیه رابطه رو داری با این آدم ادامه میدی؟ داستان چیه؟ ولی خب اشلی تصمیم میگیره که اعتماد کنه. باز برمیگردن پیش هم دیگه، ولی دل اشلی صاف نبود با داگ. هنوز اون فکر و خیال این که نکنه منو مسموم کنه توی ذهنش باقی مونده بود. این مشغول شدن ذهنش در حدی میشه که یه فکرایی میاد توی سرش، فکرایی که نکنه داگ همسر اولش رنی رو هم مسموم کرده بود. وقتی داشتم عکساشو نگاه می‌کردم خیلی سالم و سرحال بود، حتی نسبت به یک انسان 56 ساله بسیار سرحال تر بود. من میخواستم اینجای پرونده رو جلوتر بهتون بگم، اما دلم طاقت نمیاره و میخوام که شما هم با اطلاعات بیشتر با من همراه باشید. پس یه چیزی رو اسپویل میکنم واسهتون. خب ببینید، ما داریم راجع به پرونده های جنایی صحبت میکنیم دیگه، یعنی قراره حداقل یک قتل توی این داستان اتفاق بیفته و خب پلیس به زودی به گوشی و دیوایس های بعضی از آدم ها توی این پرونده دسترسی پیدا میکنه. خط زمانی پرونده رو فراموش نکنید، با من همراه باشید. اما جلوتر که بر اساس یه سری اتفاقات که حالا بهتون خواهم گفت، پلیس داشت گوشی داگ رو بررسی می‌کرد
میرسه به پیام‌های قدیمیش با رنی. میفهمن که زندگیشون اونقدر هم که ما اول ویدیو گفتیم عالی و پرفکت و بی‌نظیر بود، قشنگ نبود. رنی و داگ خیلی با هم دعوا می‌کردن، خیلی مشکل داشتن و حتی یک پیامی وجود داشت که رنی برای داگ ارسال کرده بود. توش نوشته بود خسته شدم از دست رفتارت، آخرین باری که من رو کتک زدی خیلی دلم شکسته و هر چقدر تلاش میکنم نمیتونم اون روز رو از ذهنم پاک کنم، نمیتونم اون کتک زدنت رو فراموش کنم. همینطور میفهمن که داگ بارها و بارها رنی رو تهدید کرده بوده که خودم رو میکشم. رنی رو تهدید کرده بوده که یه تفنگ میذارم رو سرم و بالاخره یه روزی شلیک میکنم تو سر خودم تا خودم رو از این زندگی که داریم خلاص کنم. روزی که رنی میمیره و داگ برمیگرده تا با پزشک‌ها صحبت کنه، به دکتر میگه که رنی مدتی بود حال جسمش خیلی خوب نبود، حتی چندین بار هم از حال رفته بود. اما متاسفانه جسد رنی رو نمیبرن برای آزمایش‌های بیشتر، چون اصلا شک نمی‌کنن به این که این مرگ ممکنه یک مرگ مشکوکی باشه. میگن که دلیل مرگ سکته قلبیه و متوجه هیچ مورد مشکوکی نمیشن. برای همین هم ما نمیدونیم آیا واقعا رنی مسموم شده بوده یا اینکه نه، بر اثر حمله قلبی جونش رو از دست داده. انقدر این موضوع توی ذهن اشلی بود که بالاخره اشلی این موضوع رو به داگ میگه، به روش میاره و داگ قسم میخوره که نه، من هیچ ارتباطی با مرگ رنی نداشتم، من عاشق رنی بودم و اینکه اصلا من چطور میتونستم توی مرگش دخیل باشم وقتی حتی خارج از شهر بودم. که البته من یه پرانتز باز کنم، شما میتونی ماها از خونه دور باشی و با روش‌های بیمارگونه یکی رو مسموم کنی. نمیخوام بگم 100% کار داگ بوده و داگ داشته این کار رو میکرده ها، نه، اما بحثم اینه توی پرونده های مسمومیت بود و نبود فیزیکی شخص مسموم کننده خیلی توجیه محکمی نیست. توی کیس های قدیمی هم زیاد با همین موضوع رو بررسی کردیم. برسیم به سال 2019، یک آخر هفته است، تصمیم میگیرن که خانوادگی همه با هم برن بیرون یه شامی بخورن. اشلی بود، داگ بود، ایوا بود و چند تا از دوستا و مثلا بچه‌های داگ هم بودن، مادر اشلی هم بود. وقتی که میرن توی اون رستوران، قبل از اینکه هر کسی بتونه یه جا بشینه، چیدمان رو جوری میکنن که ایوا نتونه بره کنار داگ بشینه یا وسط بشینه، میشوننش یه گوشه، اشلیه برای ایوا میشینه، مادر اشلیه برای دیگهش و شروع میکنن سینجیم کردنش، شروع میکنن ازش سوال پرسیدن. سوالهایی مثل این که ایوا مادر تو چجوری مرده، بیشتر راجع به مرگ مادرت بگو، یا اینکه مادرت و پدرت همیشه با هم خوب بودن، مشکلات نداشتن، یا فضولی هایی مثل اینکه تو در کنار پدرت داگ احساس امنیت میکنی. و ایوا حالتی بود که یعنی چی، چرا دارید این سوالا رو میپرسید، اینا اصلا خیلی سوالای شخصیه. بهش میگن چون ما معتقدیم پدرت در حال مسموم کردن اشلیه، پدرت تلاش داشته تا اشلی و بچهش رو مسموم کنه. و ایوا میگه که امکان نداره، پدر من همیشه عاشق من بوده، همیشه عاشق مادرم بوده و فقط توی این زندگی به ما عشق و حمایت رو نشون داده. خب از ایوا هم هیچ جوابی نمیگیرن. چند وقت بعد از این اتفاقا حالا نوبت داگ بود که به اشلی شک کنه. متوجه شده بود که اشلی رفتارش عوض شده و یه حالتیه که انگار یه سری راز داره و یه چیزایی رو داره مخفی میکنه، چیزایی که دلش نمیخواد داگ بفهمه. پس یه ردیاب توی ماشینش جاساز میکنه تا بفهمه کجاها داره میره و همینطور یه کاراگاه خصوصی هم استخدام میکنه. واقعا رابطهشون یکی از سمی‌ترین رابطه‌های سمیعیه که من تا حالا دیدم. هر دوتون به هم شک دارید، جاسوسی همو میکنید، اعتماد بینتون از بین رفته و به خودتون فکر نمی‌کنید این رابطه دیگه باید مستقیم بره تو سطل آشغال. اون کاراگاه بعد از مدتی به داگ میگه اشلی با یکی توی رابطه هست و داره بهت خیانت میکنه. شنیدن این خبر داگ رو خیلی ناراحت میکنه و البته خشمگین و اینجا بالاخره تصمیم میگیره وقتشه که از هم جدا شیم. اشلی هم خیلی راحت قبول میکنه، از هم جدا میشن، اما باز دوباره
دل داگ برای اشلی تنگ میشه، بهش پیام میده که بیا همه چیز رو از نو شروع کنیم و ما خانواده همیم، این موضوع رو نمیتونیم انکار کنیم. اما با این رفتار و اصرارهای داگ، اشلی به جای اینکه به خودش فکر کنه مثلا شاید داگ خیلی به من وابسته است یا خیلی بهم علاقه داره، فقط و فقط یک چیز میومد تو ذهنش، اونم این که داگ داره مسمومم میکنه. قطعا هم همسر اولش رو با مسمومیت به قتل رسونده، چون میخواد منو بکشه انقدر اصرار داره فیزیکی کنار هم باشیم. یه اتفاق خیلی زایه دیگه هم توی یکی از جلسات تراپیشون میفته. اینم میخوام واسهتون تعریف کنم. رفته بودن با تراپیستشون داشتن جلسه برگزار میکردن، مثل 10 بار دیگه ای که رفتن، و بر اثر یک اتفاقی تراپیست میفهمه که داگ داشته یواشکی جلساتشون رو ضبط میکرده. خب این خلاف مقررات جلسات تراپی بود و حتی تراپیست میتونست که از داگ شکایت کنه. شکایت نمیکنه، اما خیلی ناراحت میشه، به داگ میگه کارت خیلی ضایع است، واقعا هم کارش خیلی ضایع بود، و اینکه بهش میگه من دیگه از اینجا بعد نمیتونم شما دوتا رو با هم ویزیت کنم و اصلا مایل نیستم دیگه تو به عنوان کلاینت من باشی، داگ در واقع، اما حاضرم که جلساتم رو شخصا با اشلی جلو ببرم. پس داگ جلسات تراپی مشترکشون رو هم از دست میده و اینکه خب خیلی هم ضایع میشه، هم جلوی تراپیستش هم جلوی اشلی، چون داشت یواشکی صدا رکورد میکرد. چقدر این کار دیسکاستینگه، من خیلی این کار بدم میاد و خیلی هم دلم میخواست بدونم چه جوری مچشو میگیرن که داره صدا رکورد میکنه. مثلا اینکه یه جای سوتی میده، از حرفاش میفهمن، یا اینکه اگر یک دیوایس همراهش بود اون از دستش میفته جلوی بقیه رو زمین و مچشو میگیرن. نمیدونم، به این دیتیلز توی منابع اشاره نکردن، اما به هر حال این اتفاق باعث میشه دیگه نتونن با هم جلسه تراپی مشترک حداقل با اون دکتر داشته باشن. 6 ماه دیگه بیایم جلو و برسیم به سال 2020. اشلی به داگ پیام میزنه و میگه که من واقعا میخوام راجع به یه سری چیزا باهات صحبت کنم. حرف جدیش این بود که اگر میخوایم رابطمون خوب پیش بره باید به جلسات تراپیمون ادامه بدیم، حالا با یه روانشناس جدید. و داگ بدون وقفه میگه اوکی، چرا که نه، و مجدد قرار گذاشتناشون با هم شروع میشه. میرفتن رستوران، میرفتن دم ساحل، با دخترشون بیرون وقت میگذروندن. مدت کوتاهی همه چیز بینشون خوب بود و اونجا اشلی به داگ پیشنهاد میده که بیا بریم یه شهر دیگه، تو شغلت رو اونجا ادامه بده. یه شروع تازه‌ای هم برای هر دومون میشه و همین که از تمام این خاطرات و اتفاقهای بد توی این شهر دور میشیم. خب ایده از نظر داگ عالی بود، اما وکیل داگ بهش میگه مواظب باش، شاید اشلی حیله‌ای توی کارش باشه و برای اون حیلش داره این پیشنهاد رو به تو میده. ممکنه اشلی هدفش این باشه برید به یه شهر دیگه تا اونجا بتونه پرونده حضانت بچه رو مجدد استارت بزنه، با مدارک بهتر، با مدارک قوی‌تر و با حضور یک قاضی جدید. داگ هم به وکیلش میگه کاملا باهات موافقم و این توی ذهن خودمم اومد. میدونی چیه؟ من اصلاً به اشلی اعتماد ندارم. بابا خب چرا دارین این رابطه رو ادامه میدین اگر اینقدر به هم بی‌اعتمادین؟ ولی به هر حال تصمیم میگیرن که این کار رو بکنن. حتی میگردن خونه پیدا میکنن، پیش پرداخت انجام میدن برای اجاره کردن اون خونه و دیگه توی روزهایی که باید لوازمشون رو جمع کنن و تا چند روز آینده برن به لوکیشن جدید، به زندگی جدید. تا اینکه یک روز یک تماس عجیبی با 911 گرفته میشه. یک همسایه‌ای وحشت زده با نیروی پلیس تماس میگیره و من مقداری از تماسشون رو براتون میذارم. With me now, quite upset. The weapon is here. We need the police before her mother and the little girl gets back from the park. I don't want them to find it. Yeah. You want me to go over and look at anything or just wait for the police? No, I want you to just wait for the police, okay? So they were in an argument? I don't know. She came in. She was quite hysterical. I didn't know who was banging on my door. Said that he attacked her and she shot him. They've been having trouble. من یه توضیح خیلی کوتاهی بدم برای دوستانی که تصویر رو نمیبینن و فقط دارن صدا رو گوش میکنن. همسایه با پلیس تماس گرفت، گفت که اشلی سراسیمه اومده دم خونه‌شون با یه اسلحه‌ای که دستشه و با گریه و ناراحتی گفته که داگ بهم حمله کرده و من مجبور شدم از خودم دفاع کنم و در دفاع از خود بهش تیر بزنم.
و در نهایت هم این آقای همسایه درخواست فرستادن نیروی کمکی میکنه. پلیس به صحنه میاد، میبینه که داگ روی زمین افتاده، بهش شلیک شده، زمین پر خونه و همون حرفها رو اشلی به پلیس تحویل میده. اشلی رو دستگیر نمی کنن به خاطر اینکه مطمئن نبودن آیا واقعا اشلی در دفاع از خود تیراندازی کرده یا یک قتل بوده. اما بهش میگن که از شهر خارج نشو، چون ما هنوز داریم روی این پرونده تحقیقات انجام میدیم. چیزی که ما الان میدونیم اینه که داگ جونش رو از دست داده. الان 2 ماه از شلیک اشلی به داگ گذشته. گفتیم اشلی ادعا کرده که در دفاع از خودم شلیک کردم و بعد از 2 ماه پلیس میاد تا اشلی رو دستگیر کنه. اشلی دستگیر میشه، اما وثیقه میذاره که حالا تا زمانی که دادگاهش میخواد برگزار بشه نخواد توی زندان بمونه. این وثیقه هم وثیقه سنگینی بود، ولی به هر حال میذاره. سوای این وثیقه همین که حق نداشت از اون شهر خارج شه و همین که از این دیوایس ها، از این مانیتورها کنار به پاش میچسبونن که بتونن مسافتش رو چک کنن. حالا ما بریم با هم بررسی کنیم ببینیم چه اتفاقی افتاده در این پرونده که پلیس بعد از 2 ماه تحقیق به این نتیجه رسیده که اشلی قاتله و این دفاع از خود نبوده. بریم داخل صحنه جرم و بازجویی ها و ببینیم چیا دستگیرمون میشه. 4 تا گلوله شلیک شده بود که 2 تاش رفته بود توی دیوار و 2 تاش به داگ اصابت کرده بود. اشلی همون شب بازجویی به جز یک خراش کوچیک که روی دست راستش بود و در حال خوب شدن هم بود، یعنی زخمی مقدار قدیمی بود و همون روز اتفاق نیفتاده. هیچ زخم دفاعی دیگه‌ای نداشت. نه ناخوناش شکسته بود، نه لباساش پاره شده بود. توی صحنه جرم فقط و فقط دی ان ای اشلی و داگ و اعضای خانواده وجود داشت و نه هیچ دی ان ای شخص غریبه‌ای. توی پرونده اشلی یک شاهدی که اسمش رو ذکر نکردن و گمنام هست برای ما به پلیس گفته که این زخم روز قبل روی دست اشلی اتفاق افتاده، در حالی که داشت یه سری از خریدها رو، باکس ها رو باز می‌کرد، دست خودش رو بریده بوده. گفتیم 2 تا گلوله به داگ خورده بود. یکیش به پای راستش شلیک شده بود و از پاش خارج شده بود. گلوله دوم به قفسه سینه‌اش خورده بود و همون گلوله باعث مرگش بود. بر اساس تحقیقات پلیس گلوله ها از فاصله دور شلیک شده بودن و نه خیلی نزدیک. حتی وقتی جسد رو بررسی میکنن میگن که احتمال زیاد داگ روبروی اشلی نبوده موقع تیر اول و پشتش به اشلی بوده. روی بدن داگ هم هیچ زخم دفاعی وجود نداشت. پس این یعنی این 2 نفر یا اصلاً با هم فیزیکی درگیر نشدن، یا اگر درگیر شدن اون درگیری فیزیکیشون انقدر شدید نبوده که هیچ کدومشون کبودی یا زخمی روی بدنشون به وجود بیاد. حدس پلیس این بود که وقتی بهش شلیک شده داگ میفته زمین و سرش هم ضربه میخوره به دیوار، چون پشت سرش یه زخم عمیقی وجود داشت که با فرو رفتگی روی دیوار کاملا یکسان بود. روی دیوار یک جای زخم و خون بود. مشخص بود که این سر داگه که اون لحظه خورده تو دیوار. هیچ اسلحه دیگه ای اطراف داگ پیدا نمیشه، حالا چه سلاح گرم چه سلاح سرد، مثلا چاقو، که نشون بده داگ قصد کشتن اشلی رو داشته و اشلی برای همین مجبور شده از خودش دفاع کنه. حتی چند روز بعد از سانحه هم مجدد از بدن اشلی عکس برداری میکنن به امید اینکه شاید زخم‌های دفاعی بوده متوجهش نشدن همون روز، یا اینکه بعد از گذر چند روز ورم و کبودی به وجود اومده، اما هیچ نشونی پیدا نمیکنن داخل بدنش. حالا بریم سراغ تحقیقات پلیس راجع به این که چرا این شلیک ها اتفاق افتاده و توی زندگی و رابطه مشترک این 2 نفر چیا میگذشته. پلیس توی تحقیقاتش میفهمه که از زمانی که اشلی باردار شده 3 بار اعلام کرده بوده به نیروی پلیس، به دادگاه که من جونم با این آدم در خطره، درخواست کمک کرده بوده، اما هیچ وقت این درخواست ها رو کسی جدی نگرفته بود، چون میگفتن که تو مدارک معتبری نداری که بتونی به ما نشون بدی جونت با این آدم در خطره. حالا منظورشون از این مدارک معتبر چی بود؟ مثلا میگفتن تو هیچ جای بدنت کبود نیست، هیچ جای بدنت هیچ زخمی وجود نداره، که خب این به خودی خود خیلی عجیبه. خشونت خانگی همیشه اونطوری نیست که یه نفر کتک بخوره یکی هم یکی دیگر رو کتک بزنه. خیلی وقتها خشونت خانگی شامل خشونت‌های روانی میشه که پارتنر طرفدار روش انجام میده.
اصلی ترین دلیل شکایت ها و صحبت های اشلی با پلیس هم بچهش بود. میگفتش که اصلا من به جهنم، اگر اتفاقی برای فرزند من، برای بچه من بیفته من باید چی کار کنم. اشلی ادعای بیگناهی میکنه و میگه که به خاطر دفاع از خودش مجبور شده بود به داگ شلیک کنه. یه مقدار پرونده اشلی مشکوک بود. هم میشد بهش گفت دفاع از خود بود، هم میشد بهش گفت قتل درجه 1 باشه. برای همین چند ماه داشتن تمام مدارک و صحبت‌ها رو بررسی می‌کردن تا سال 2023. وکیلش یک استیتمنتی به دادگاه میده و من خلاصش رو بهتون میگم. نوشته بود که این زوج با عشق با هم زندگی کردن، اما داگ مدت کوتاهی بعد از ازدواجشون روی واقعی خودش رو نشون داد. معلوم شد که راجع به شرکتشون دروغ گفته و اون میزان سرمایه رو اصلاً جور نکرده. این رو هم بگم بهتون، چند نفر از رقصنده ها از داگ شکایت کرده بودن به جرم کلاهبرداری، چون قولایی که داده بودن با واقعیت فرق داشت. داگ بارها نشون داده بوده که نمیتونسته خشمش رو کنترل کنه و یه سری اینجا مورد بندی میکنه این وکیله برای اینکه توضیح بده داگ نمیتونست خشمش رو کنترل کنه. من این موارد رو میخوام بهتون بگم. مورد A: داگ یه بار از خشم زیاد مشت کوبید به دیوار. B: داگ یه بار از خشم زیاد تیر شلیک کرد به دیوار. C: داگ یه بار از خشم زیاد به سگشون مشت کوبید. D: داگ همیشه اسلحه‌اش رو همراه خودش همه جا می برد. ای: داگ یواشکی یه ترکر توی ماشین اشلی گذاشته بود و داشت جاسوسیش رو می کرد. اف: یه بار یکی از همسایه ها داگ رو دیده بود که توی حیاتشون قایم شده و داره یواشکی اشلی رو نگاه میکنه و مراقبه ببینه اشلی داره چی کار میکنه. جی: داگ بارها و بارها به نقاط مختلف خونه مشت کوبیده بود و لوازم رو پرت کرده بود این ور اون ور. H: زندگی قبلیش هم پر بود از خشونتی که به همسر سابقش نشون میداد. در انتها هم این موضوع رو منشن کرده بود که این اشلی بوده که همیشه تحت خشونت بوده. اشلی یک رقاص باله و هنرمند بوده، اما داگ کسی بوده که از نظر جثه از اشلی بزرگتر بوده، قوی‌تر بوده و همین که آرمی رفته بوده و خیلی از حمله های جسمی یا روانی و آموزشی رو دیده بوده. داگ همیشه بین محبت و آرامش و خشمی زیاد رفتار می کرد و اشلی نمیدونست الان کدوم یکی از این حالتهای داگ قراره نشون داده شه. حتی داگ چند بار اشلی رو تهدید کرده بود که شرط میبندم تو هرگز دلت نمیخواد اون روی خشن و جنگجوی منو ببینی. اینا همه ادعاهای وکیله ها که حالا یه سریاشون براشون مدرک و متن و اینا وجود داره. وکیلش در ادامه میگه این زوج قرار بود برن به یک شهر جدید. داگ میفهمه اشلی گفته مادرش هم باید باهاشون برای مدتی بیاد و باشه. اون شب وقتی اینو میشنوه اولش خودش رو خوشحال نشون میده ولی بعد عصبانی میشه و یکم با اشلی راجع به این موضوع بحث میکنه. بعد از این بحث میرن وارد یه بحث جدیدی میشن که ما یه عالم وسیله داریم، این وسیله ها همشون توی یه بار رفتن جا نمیشه، توی این باکس ها جا نمیشه، چطوری ما اینا رو ببریم توی لوکیشن جدید؟ اشلی پیشنهاد میده که بیا یه کاری کنیم، اول من میرم یه سری چیزا رو با خودم میبرم، بعدش هم تو بیا ما بقیه چیزا رو با خودت بیار. اما داگ از این پیشنهاد خیلی عصبانی میشه. میگه نه، قرار نیست تک تک بریم، اون خونه هر دومونه و باید با همدیگه پامونو بذاریم توش. اینجا بحثشون بیشتر میشه و داگ بهش میگه وقتشه مثل یک همسر رفتار کنی وگرنه مجبورم قاطی لوازم بذارمت توی کانتینر و به زور بیارمت. خب اگر که این حرف توسط داگ زده باشه این حرف واقعا عجیبه. یعنی چی؟ این چه مدل حرف زدنیه؟ این چه مدل حرفیه که به پارتنرت میزنی بذارمت قاطی کانتینر بیارمت؟ اشلی میگه داگ بار اولش نبود که این تهدید رو میکرد. چندین بار دیگه هم دقیقاً این جمله رو بیان کرده بود و در انتها گفته بود میدونم خوشت نمیاد توی کانتینرها بذارمت چون توشون خیلی گرمه و سرعت انتقالشون به یک لوکیشن جدید هم خیلی آرومه. خب این رسما تهدید به شکنجه است دیگه. خلاصه وسط جر و بحث بودن و همینطوری هم داشتن لوازمشون رو جمع میکردن که اشلی میگه نمیدونم کلیدا رو کجا گذاشتم، پیداشون نمیکنم. داگ دستاشو مشت میکنه، چشماشو میبنده و شروع میکنه تند تند و عمیق نفس کشیدن.
حالتی که خیلی عصبانیه و داره تلاش میکنه خشمش رو نگه داره. وکیل اشلی میگه اشلی مدت هاست که تحت خشونت و رفتار آسیب زننده داگ قرار داشت و چندین بار هم به دادگاه گفته بود، اما هیچ کس حرفاش رو جدی نمی گرفت. به هر حال اون لحظه اشلی اتاق رو ترک میکنه، میره یه جای دیگه تا مابقی لوازم رو از یک اتاق دیگه‌ای جمع کنه و همون موقع داگ هم پشت سرش میاد توی اون اتاق. اشلی بهش میگه که لطفاً برو بیرون، من اومدم اینجا که تو رو نبینم، میخوام تنها باشم و برو اون یکی وسایل رو جمع کن، چرا حالا اومدی حتما پیش من؟ اما داگ اصلا اهمیت نمیده به صحبت‌های اشلی و به جمع کردن لوازم ادامه میده. جمع کردن که چه عرض کنم، حالتی بود که همه چی رو برمی‌داشت میکوبید، پرت میکرد توی باکس. اشلی باز بلند میشه میره یه جای دیگه که داگ جلوشو میگیره و میگه بذار بدن تو بگردم. میدونید یه حالتی که نکنه اشلی دوربینی، وایس ریکوردری، چیزی به خودش وصل کرده باشه. کارهایی که خودش داشت با اشلی میکرد در طی پرونده ما دیدیم. اشلی خیلی ناراحت میشه و بهش میگه بس کن، نمیخوام بهم دست بزنی، ولی داگ متوقف نمیشد. اشلی هولش میده اونور و داگ اونجا یکی از کارتون‌ها رو برمیداره و میکوبه به اشلی. در جریان کوبیده شدن این کارتون به دست اشلی، دستش پاره میشه و خون میاد. یادتونه عقب‌تر گفتیم یه زخمی روی دست اشلی بود که انگار قدیمی بود و مال همون لحظه حادثه نبود. مثل اینکه اشلی به بقیه گفته بود داشتم باکس‌ها رو باز می‌کردم و در جریان باز کردن این باکس‌ها دستم زخم شده، اما در واقع این زخم به دلیل کوبیدن باکس توسط داگ به وجود اومده. اون شاهد گمنام هم برای همین به پلیس اون حرفو زده بود، چون از اشلی شنیده بود که من داشتم باکس‌ها رو باز می‌کردم دستم پاره شده. اما حالا اینطوری اشلی داشت به وکیلش و وکیلش به دادگاه میگفت که نه، وقتی که داگ باکس رو پرت کرد به سمت اشلی دستش پاره شده. به هر حال اشلی میاد از در بره بیرون، داگ جلوی در وای میسه و نمیذاره بره. بهش با عصبانیت میگه فکر میکنی نمیدونم میخوای چیکار کنی؟ میخوای منو ترک کنی و بری؟ من تا هر زمان که دلم بخواد جلوی در وای میستم و تکون نمیخورم. حتی دلم بخواد کل شب و همینجا میمونم و نمیذارم تو هم بری، چون من شوهرت هستم و میتونم این کار رو بکنم. بعد از چند دقیقه بالاخره داگ میره اونور و به محض تکون خوردنش اشلی پا میذاره به فرار تا از در ورودی خارج شه. اما داگ دستشو میگیره و با عصبانیت میگه فکر میکنی کجا میخوای بری؟ با خشم صورت اشلی رو میگیره و میگه تو نمیتونی منو ترک کنی. اشلی بهش میگه خیلی از حد خودت خارج شدی، کار ما با هم تمومه، باید همین الان ولم کنی و بذاری برم. اما داگ دستشو مشت میکنه و کنار صورت اشلی به هوا مشت میکوبه و میگه ما هنوز کارمون با هم تموم نشده. میدونید یه حالتی که انگار میخواسته این مشت رو توی صورت اشلی بکوبه، ولی خیلی جلوی خودشو گرفته و توی هوا کوبیده. اشلی خیلی ترسیده بود و نمیدونست باید چی کار کنه. نمیدونست چطوری باید از دست داگ فرار کنه در حالی که اتفاق بدی هم بینشون نیفته. میره توی یکی از اتاق خواب‌های خونه و در حالی که داشت میرفت مدام با خودش این فکر رو میکرد که من کارم دیگه با این آدم تمومه، واقعا زندگی و جونم با این آدم در خطر میفته. ببینید قبلا داگ حیوان آزاری کرده بود، اشیا و اجسام آسیب زده بود، حتی حرفی بارها اشلی رو تهدید کرده بود، اما سابقه نداشت جلوی اشلی رو اینجوری بگیره، صورتش رو اینجوری محکم بگیره، کنار صورتش مثلا یه حالت مشت الکی بکوبه و خب هی داره این خشم بیشتر و بیشتر میشه دیگه. ولی خب من باید یه چیزی رو بگم، دختر چه انتظاری داشتی؟ گفتم کسی که به حیوانات آسیب میزنه رد فلگ، تموم شد و رفت. کسی که داره خشمش رو روی لوازم اینجوری خالی میکنه هر بار، رد فلگه. چه توقعی داری؟ اگر تو واقعا تحت خشونت این آدم هستی، فکر کردی بعد از یه مدت این آدم خوب میشه؟ نه خیر، خشونت خانگی همیشه رفته رفته بیشتر هم میشه، چون شخصی که داره خشونت رو انجام میده میبینه هر چقدر دارم قلدری میکنم، زورگویی میکنم، طرف تو مشتمه. خب این قلدری و زورگویی از کلامی تبدیل میشه به فیزیکی، از فیزیکی تبدیل میشه به مثلا ابیوزهای جنسی و هزار تا شاخه دیگه.
به هر حال گفتیم اشلی رفت توی یه اتاق دیگه. درو پشت سرش میبنده و تا میاد درو قفل کنه داگ به زور وارد میشه و درو هل میده. یه بسکت لباسای کثیف توی اون اتاق بود که روش یه اسلحه بود، اسلحه داگ. اشلی چند قدم میره عقب و چشمش به اون اسلحه میخوره. به سرعت اسلحه رو برمیداره و به داگ میگه برو عقب، برو بیرون، دست از سرم بردار. ولی داگ به جای اینکه از اسلحه بترسه و یا استاپ کنه به خاطر اینکه اسلحه دست اشلیه، بدتر بهش حمله میکنه و میگه ببین من توی ارتش بودم، فکر میکنی از این تفنگای کوچیک میترسم؟ تلاش میکنه دقیقاً مثل یک مبارزه که داره با دشمنش میکنه اشلی رو خلع سلاح کنه. یه دستشو میذاره دور گردن و روی قفس سینه اشلی تا هلش بده عقب، با یه دست دیگه هم تلاش داشت که تفنگو ازش بگیره. اشلی میگه اونجا من احساس کردم اگه تفنگو از دستم در بیاره که البته داشت در می آورد قطعاً میمیرم. داگ انقدری عصبانی هست که بعد از گرفتن تفنگ به هم شلیک کنه. پس همون لحظه من هوایی شلیک کردم به امید اینکه از صدای شلیک بترسه و بره عقب. ولی داگ ذره عقب نشینی نکرد و همچنان تلاش داشت تفنگو ازم بگیره. با پاهاش میزنه زیر پای اشلی، اشلی میخوره زمین و اونجا لحظه‌ای بود که اشلی به پای داگ شلیک میکنه. وکیل اشلی ما بین این داستان چت‌های رنی و داگ رو هم اسکرین شاتاشو اتچ کرده بود. چت‌هایی که توش پر بود از ناراحتی‌های رنی از داگ. توی این چت‌ها مشخص بود داگ بارها با اسلحه رنی رو تهدید کرده بود، خودش رو تهدید کرده بود که من خودمو میکشم. رنی رو کتک میزد، حتی یواشکی از رنی عکس و فیلم میگرفت، از سکسشون عکس و فیلم میگرفت و وقتی رنی اینو فهمیده بود خیلی خیلی ناراحت شده بود و واقعا هم بهش حق میدم. حتی پارتنر آدم حق نداره یواشکی از آدم عکس و فیلم بگیره. اما با تمام این توضیحات وکلای اشلی، دادگاه هنوز معتقد بود که این قتل و نه یک دفاع از خود، که باز اینجا وکلای اشلی اعتراض میزنن، میگن معلومه که دفاع از خود بود، داگ حمله کرده بود به اشلی. اگر این دفاع از خود نیست پس شما به چی میگید دفاع از خود؟ دادستانی یک دکتر بسیار متخصص میاره توی دادگاه و اتفاقا این دکتر همون دکتری بود که جسد داگ رو هم معاینه کرده بود و توی دادگاه بعد از شنیدن استیتمنت وکلای اشلی میگه که بله، داستانی که وکلای اشلی دارن به ما تحویل میدن در رابطه با نحوه شلیک درسته. ما رسیدیم به سال 2024 و هنوز دادگاه‌های اشلی ادامه داره که ایوا شروع میکنه به پست گذاشتن توی فضای مجازی راجع به این که اشلی قاتل خونسرده و پدرش مظلومانه جونش رو از دست داده. توی خیلی از پستاش اشلی رو مسخره میکرد و یا حتی خیلی وقتا توهین میکرد بهش، که خب من ایوا رو سرزنش نمی کنم. ایوا خیلی جوونه، خیلی تجربهش کمه توی زندگی. الان هم مادرش رو از دست داده، هم پدرش رو، و از همه مهمتر خیلی وقتها فرزندان نمیخوان قبول کنن که والدینشون آدمهای مزخرفی هم میتونن باشن. شاید داگ هرگز به بچه‌هاش خشونت نشون نداده، ولی مدارکی وجود داره که ما دیدیم همیشه در حال نشون دادن خشونت روی پارتنرهاش بوده. من همیشه یه مثالی میزنم، میگم همیشه یه پدر خوب به معنای همسر خوب هم نیست. یه پدر میتونه برای فرزنداش بهترین باشه و برای همسرش افتضاح باشه، و یا برعکس. ما افرادی رو داریم که برای پارتنرشون بی‌نظیرن و کودک آزاری میکنن. توی دادگاه از اونجایی که دور از حدس نیست، ایوا و یکی از کازینهاش تمام مدت بر علیه اشلی شهادت دادن و گفتن که داگ تمام مدت با اشلی بسیار مهربون بود و ما هرگز خشونتی ندیدیم. که خب از نظر من ایوا داشت شهادت دروغ میداد، چون بارها وقتی خونه بود شاهد دعواهای این دو نفر بود. حتی اون روزی که داگ به دیوار تیر میزنه و سگشون رو مشت میکوبه، ایوا با دوستش خونه بودن اگر یادتون باشه و این صحنه رو دیدن، که البته چون برای تمام این چیزا مدرک هم وجود داشت جوری فهمید که ایوا داره دروغ میگه. اما رو حساب این گذاشتن که گاهی آدم‌ها مخصوصا وقتی سنشون کمه و توی شرایط خاص و بدی قرار میگیرن، شرایطی که خانواده‌شون رو از دست دادن، به اتفاقات احساسی نگاه میکنن و نه منطقی و واقعی.
البته یه هشداری هم بهش میدن، میگن تو تمام مدت داری مسائل داخل دادگاه رو میبری بیرون و توی فضای مجازی پخش میکنی و این علیه قوانین دادگاهه. ایوا بعد از اون روز این کارش رو کمتر میکنه، ولی من داشتم ویدیوها رو نگاه میکردم خیلی ترسیده بود. موقع شهادت اشلی میشه و من خلاصش رو بهتون بگم. میگه که داگ بارها وقتی مست میکرد رفتارهاش بدتر میشد. یه بار حتی یه صندلی سمت من پرت کرد که من جا خالی دادم وگرنه میخورد بهم. داگ بیشتر وقتا عصبانی بود. حتی اون داستان مشکوبیدن به پتشون رو تعریف میکنه. میگه هر وقت زیاد از حد عصبانی میشد و دعوا را مینداخت، چند ساعت یا چندین روز بعد شروع میکرد عذرخواهی کردن و قول میداد که دیگه چنین رفتاری از خودش نشون نمیده و ما باز دوباره برمیگشت به الگوهای رفتاری غلطش. میگه داگ بارها منو تهدید کرده بود که یه کاری نکن بزنمت. یک گربه‌ای داشتن، در واقع بیشتر گربه اشلی بود. یه کاری نکن که این گربه رو از پنجره پرت کنم پایین و یه کاری نکن که بهت شلیک کنم. من همیشه تمام مدت استرس این رو داشتم که تفنگشو بیاره و یهو به من تیر بزنه. یه چیز دیگه که توی دادگاه به وجود اومد و خیلی همه شاک شدن این بودش که اشلی قبول کرد صحنه‌ای که قتل اتفاق افتاده، اون لحظه‌ای که با هم درگیر شده بودن رو بازسازی کنه، نقشش رو ایفا کنه توی دادگاه. از چه نظر میگم برای همه عجیب بود؟ آدم‌ها حتی منتظر نبودن، انتظار این رو نداشتن که اشلی خودش بره و استیتمنت بده. معمولا توی چنین شرایطی مخصوصا اگر که وکیل طرف خیلی قوی باشه، طرف اصلا خودش دیگه صحبت نمیکنه، وکلاش حرف میزنن و اشلی قبول کرده بود حرف بزنه. این خیلی برای همه عجیب بود. حالا در کنار این حرف زدن خودش از خودش دفاع کرده بود، الان حاضر شده بود که اون شبی که اتفاق افتاده رو هم نقشش رو ایفا کنه. اشلی تمام مدتی که داشت صحنه رو براشون اجرا میکرد میلرزید، گریه میکرد و مشخص بود که چقدر استرس داره و از نظر من واقعا کارش شجاعانه بود. چرا؟ اول از همه این که ممکنه این شهادت توسط دادستانی بر علیه خودش استفاده شه، خیلی ریسک کرد. دوم این که واقعا سخت آدم چنین صحنه‌هایی رو مجدد بخواد مو به مو به خاطر بیاره و نقشش رو جلوی دادگاه، هیئت منصفه، قاضی و کلی فیلمبردار بازی کنه. اونم در حالی که دادستانی یک خانومی بود، وایساده بود، همینطوری داشت سوال جوابش میکرد و وقتی من داشتم ویدیوها رو میدیدم من استرس گرفتم. این خانم دادستان خیلی جدی بود و تون هی سوالهای مختلف میپرسید. اشلی اصلا خیلی هول شده بود. میدونید آدم همینجوری توی دادگاه حتی به عنوان یک شاهد معمولی کلی تحت استرس قرار میگیره. خب اصلا محیط دادگاه اینطوریه، چه برسه به چنین موقعیتی. بعد از این کار بعضیا نظرشون این بود که اشلی این چیزا رو از قبل بارها و بارها تمرین کرده بوده و مثل یه بازیگر داشته فیلم بازی میکرده و گریه میکرده. بعضی‌ها هم معتقد بودن اشلی مجبور بود با تمام جزئیات همه چیز رو نشون بده و خب معلومه که تمرین کرده. همه آدم‌ها قبل از دادگاهشون حرف‌ها و کلاً همه چیز رو تمرین میکنن تا توی دادگاه بهترین داستان رو ارائه بدن. یادتونه اول پرونده بهتون گفتم این کیس عجیبیه و آدم‌ها نظرات متفاوتی دارن. بعضی‌ها با قاتل خیلی موافقن، بعضی‌ها با مقتول. دقیقاً به خاطر همین چیزا بود. نظرها خیلی متفاوت بود. برای من خیلی سخت بود جوری منابع رو جمع کنم. ببینید یه سری اخلاق و رفتار هست که چه از سمت یک قاتل اتفاق بیفته، چه از سمت مقتول، چه از سمت یک خانوم اتفاق بیفته، چه آقا، از سمت هر چیز و هر کسی اتفاق بیفته رد فلگه، مثل اون حیوان آزاری که بهتون گفتم. اما خیلی چیزا توی منابع بر اساس نظر شخصی گوینده ها یا خبرنگارها ذکر شده بود و من دوست نداشتم اونجوری بیان کنم. برای همین هی به شما حالتهای متفاوت رو میگم. برگردیم به پرونده. اون مشاورشون رو یادتونه که داگی یواشکی صدا رکورد میکرد توی جلساتشون. اون هم میاد و کامل توضیح میده که من شاهد این بودم که اشلی تحت خشونت خانگی بود و داگ توی جلسات از خودش پیشرفتی نشون نمیداد. بعد هم اون صدا رکورد کردن داگ رو تعریف میکنه و میگه به این دلیل بود که من دیگه نخواستم داگ توی جلساتمون شرکت کنه. جوری میره برای رأیگیری و تصمیم و در نهایت اشلی رو مجرم اعلام میکنن، اما نه به قتل درجه 1 بلکه قتل درجه 2. وقتی که داشتن رأی ها رو میخوندن و حکم نهایی رو اعلام میکردن، اشلی
هیچ احساساتی از خودش نشون نداد که حالا نمیدونم از بی احساس و بی تفاوت بودنش بود، از خستگیش به خاطر دادگاه‌های واقعا طولانی بود، چندین و چند سال دادگاهاش طول کشید، و یا توی شاک بود اون لحظه. این اتفاق هم برای خیلی ها میفته. لحظه ای که حکمشون رو براشون میخونن، چون اصلا انتظار ندارن، طرف شاک میشه و هیچ ایموشنی نمیتونه از خودش نشون بده. اما به جاش ایوا خیلی خوشحال بود. یه پست میذاره در حالی که داشت میخندید، میگه بالاخره بعد از 4 سال صبر اشلی محکوم به قتل شد و عدالتی که پدرم لایقش بود براش اجرا شد. دادگاه اشلی 1.5 ماه پیش تموم شده و از اونجایی که میدونید گاهی چند ماه طول میکشه تا اعلام کنن میزان حبسی که مجرم باید بگذرونه چقدره، و خب هنوز اعلام نکردن که من هم به شما بگم. اما بر اساس تحقیقاتی که کردم، برای چنین جرم‌هایی در فلوریدا ممکنه تا 30 سال حبس رو هم بهش بدن. ممکن هم هست کمتر باشه ها، ولی مکسیمومش 30 ساله. دلیل این که اسم این پرونده قوی سیاه بود چون لقبیه که رسانه‌ها به این پرونده و اشلی دادن. اگر این فیلمو دیده باشید، نقش اصلیش یک رقاص باله بود دیگه، و خب رنگ سیاه در این پرونده میتونه نمایان قتلی باشه که اشلی به عنوان رقاص باله انجام داده. پرونده امروز به اتمام رسید و من واقعا اذیت شدم سر جمع کردن اطلاعات راجع به این کیس، اطلاعاتی که یه طرفه نباشه، یکی از قاتل خوشش اومده، یکی از مقتول، و هر کی داره از سمت یکیشون میگه. سعی کردم جوری براتون بیان کنم که اون چیزی که درسته، اون چیزی هم که غلطه. شما در نهایت تصمیم گیرنده اید. پس مثل همیشه خیلی برام جالبه که کامنت هاتون رو بخونم. یاد بود نداریم در این پرونده، درسته که داگ مقتوله، اما واقعیت نمیدونیم اون شب دقیق چه اتفاقی افتاد. چیزی که من از داگ دارم میبینم اینه که آدم خشونتگری بود، آدمی بود که پارتنر قبلیش هم خیلی ازش مینالید، خیلی ازش ناراحت بود و خیلی زیاد کتکش میزد، خیلی زیاد براش خشونت انجام میداد. و چون من مطمئن نیستم، نمیتونم پرونده رو با زنده نگه داشتن یاد داگ ببندم. شاید بعدها اگر آپدیتی در این پرونده به وجود بیاد، قطعا راجبش بیشتر صحبت کنم. یادتون باشه حتما برای من کامنت بذارید، پرونده رو لایک کنید و اگر فراموش کردید سابسکرایب کنید، نحوه اجرا رو دوست داشتید و پرونده های جنایی مورد علاقه شماست، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب. مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.